بینندگان عزیز، با سلام به شما و با این امید که تا این لحظه رو به خوبی و خوشی پشت سر گذاشته باشید و اوقات رو که امروز با هم هستیم اوقات بهتری داشته باشیم، برنامه امروز رو شروع می‌کنیم از واشنگتن، پایتخت آمریکا، پایتخت دنیا، و این برنامه هست سربی با مردم. هرچی شما به عنوان مردم بیننده با ما بیشتر در تماس باشید، از لحاظ به اصطلاح نظراتتون، از پرسش هاتون، این برنامه بیشتر به اصطلاح میتونه مورد پسند شما و دیگران قرار بگیره. لطف کنید اگر از برنامه ها لذت میبرید و تماشا میکنید، لینکش رو یا به هر صورتی که میتونید اون قسمتی رو که دوست دارید برای دوستانتون هم بفرستید. ما این برنامه ها رو معمولاً یکی دو ساعت، باور کنید بعض وقتا یه ساعت هم نمیشه، بعد از برنامه روی یوتیوب، روی فیسبوک، روی بالاترین و جدیدن به وسیله اسکایپ هم برای تمام دوستان، بیش از 450 نفر که فقط جزء اسکایپ من هستن، میفرستم. 13000 خورده هم روی فیسبوک و اینها. در اصل ممنون و متشکرم ازتون، و اگر هم براتون امکان داره حمایت کنید، چون ما از جایی به اصطلاح از لحاظ مالی تغذیه نمیشیم یا تقویت نمیشیم. و اما امروز 27 ماه آپریل سال 2016 میلادی، چهارشنبه، برابر است با 8 اردیبهشت ماه 1359. امروز 3 بعد از ظهر با آقای یزدان خدابندلو خواهیم بود تا دنباله اون بحث جمهوری ایرانی و هویت ملی صحبت کنیم. ولی سوالی رو که من میخوام از ایشون بپرسم و براشون هم فرستادم، این مسئله تعریفه که چرا این امر تعریف رو ما یاد نگرفتیم. دیدید شما؟ یا اگر ندیدید حتما بهتون پیشنهاد کنم برنامه دوشنبه رو ببینید. من آقای سیروس ملکوتی رو آوردم و نیاوردم خودشون رو، چون اینها معمولا حاضر نمیشن تو برنامه ها صحبت کنن، بیشتر دوست دارن یه چیزی بگن و برنامه ها به صورت پامنقلی و پشت کامپیوتری و اینجوری باشه، این یه چیزی بگه، اونای دیگه هم آفرین و برن دنبال کارشون. گاهی وقتا که یکی میاد و ازشون سوال میکنه، اینها یه مقداری هم بهشون بر میخوره، چون فکر میکنن که اینها هنوز سیستم رادیو تلویزیون 40 سال پیش ایران هست و آمریکایی‌ها یه ضرب المثلی دارن، میگن شما میتونی پسرک دوهاتی رو از ده به شهر بیاری، ولی ده رو نمیتونی از مغزش بیرون ببری. خیلی از ماها از ایران آمدیم آمریکا، اروپا، ولی ایران رو، منظورم کشور ایران نیست، ایران رو، اون فرهنگ و اون حرکات و اون عملها و عکس العملها رو هنوز از مغزمون نتونستیم بیرون ببریم. این هم از ماجرای این، و حتما اون برنامه رو ببینید. مثلا من در تعریف ژورنالیست از ایشون میپرسم آقا شما که میگی ژورنالیستی چه کار کردی؟ درس ژورنالیستی رو کجا خوندی؟ فعالیت ژورنالیستی کجا بوده؟ از کدام یک از جنگ های ظفار و جنگ نمیدونم چیز رفتی گزارش تهیه کردی؟ از کدام یک از خرابکاری ها، چه در دوره شاه چه در دوره شیخ، آمدی مردم رو مطلع کردی که به خودت اجازه میدی بذاری اسم خودت رو ژورنالیست؟ در این مورد از آقای یزدان خدابندلو میخوایم که امر تعریف رو برای ما تعریف کنه و بگه که چه باید کرد. و اما خیلی از شما دوستان شکایت کردید که برنامه های آقای مینویی با وجودی که هم آگاهی میده هم سرگرم کننده است، ولی به دلیل قطع شدن های زیاد قابل استفاده نیست، و خود ایشون هم گویا چند نفر باهاشون تماس گرفتند و اینها، و وقتی من گفتن، گفتم والا ما هر چی میتونستیم با آقای امیدوار گفتیم، ولی ایشون به نظر میاد که حرف هیچ کس رو گوش نمیکنه و فکر میکنه خودش بهتر از همه میدونه و من حقیقتا دیگه چیزی نمیگم. و با توافق آقای مینویی قرار شده که امروز ساعت 5 بعد از ظهر وقت نیویورک و 2 بعد از ظهر به وقت کالیفرنیا آقای مینویی برنامه زنده داشته باشه و از تلویزیون مردم ایشون صحبت میکنن. شما میتونید با تلفنی که روی صفحه خواهیم نوشت با خودشون مستقیما تماس بگیرید، حتی
در موقعی که این برنامه ها باز پخش میشه باز هم شما امکان داره تماس بگیرید، گهگاه ایشون جواب میده، اگه نباشه هم پیام بذارید، پیامتون رو در برنامه آینده به اصطلاح پخش میکنه و پاسخ میده. پس 5 بعد از ظهر با آقای پرویز مینویی به صورت زنده خواهیم بود. و اما گفتم امر تعریف و چرا دوستان با این مشکل به اصطلاح همیشه دست و پنجه نرم کردن ولی راه حلی براش پیدا نکردن. اینجا نوشتم عینک 15 ساله، نه اینکه این عینک من 15 ساله شده. من دیروز که این عینکم خراب شد، نمیدونم شما دستش رو میبینید یا بله، ببینید اینجا اینجا ببینید این از این حدم بازتر میشه، میاد تا اینجا و این درست نیست. ببینید این باید عمود وایسه. عینکای جدید یک کاری کردن برای که به اینجای شما فشار نیاره، در ضمن چسبونم باشه به چسبه، یه فنر گذاشتم توی این دستش. این فنره خب دیگه روزی چند باره اینجوری اینجوری میشه، بالاخره پریروز این فنر مال ما شکست. خود دسته درسته ولی فنرش شکسته. حالا که فنر نداره این دیگه خیلی باز میشه، کله ما که همینجوری گنده است این دیگه بزرگتر رو میفته. ما دیروز اینو برداشتیم. اولا من 15 سال هست دقیقا از لحاظ به اصطلاح خواندن مجبور شدم که از عینک استفاده کنم و این معمولیه. بالای 40 سال، تازه من الان چشمام هم خیلی خوب بود، 45 سالگی شروع کردم به مشکل به اصطلاح ندیدن، که اول فکر کردیم دستمون کوتاهه، دستمون رو دراز میکردیم، بعدا فهمیدیم بابا چشممون ضعیف شده، رفتیم عینک و اینها، بعد فهمیدیم که حالا به غیر از خوندن برای کامپیوترم عینک میخوایم، برای دورم عینک میخوایم. پس این عینکای جدید 3 قسمت داره. برگردیم به اینجا، ما این رو دیروز برداشتیم بردیم اونجایی که خریدیم، نمیدونم 1-2 سال پیش 300-400 دلار پول دادیم، به غیر از اینکه بیمه هم هست. بیمه های اینجا مال نیستن، میگه اوکی بیمه داری ولی باید 100 دلار برای فریمش بدی، 240 دلار برای شیشه یا لنزش بدی، میشه 340 دلار. میگم بابا خودتون که بزرگ تبلیغ نوشتین 69 دلار. میگه نه اونو نوشتیم که مردم بیان وقتی آمدن داخل به اونم 600-700 دلار حساب میکنیم. خلاصه اینو بردیم گفتیم که اینو میتونید درستش کنید، گفت که اینو نمیتونیم ما تعمیر کنیم ولی میتونیم برات فریمش رو عوض کنیم. گفتیم خب چند میشه؟ گفت چون شما مشتری هستی اینم مال خودمون هست و اینها، 150 دلار میگیریم فریم رو عوض کنیم، یعنی این قاب عینک به قول معروف. گفتیم که خب اگه بخواید، آها گفتم جایی رو میشناسید که اینو تعمیر کنه؟ گفت بله، همین روبروی ما یه جایی هست که جواهرالات تعمیر میکنه، شما برو اونجا. این کار جواهر و تعمیرات و اینها دیدید معمولا کره‌ای ها، چینی ها، ویتنامی ها، ما که همه اینا رو یه شکل میبینیم، اونا هم ما رو یه شکل میبینن. سیاه ها همه سفیدا رو یه شکل میبینن، سفیدا هم همه سیاه ها رو یه شکل میبینن. خلاصه رفتیم اونجا، خانمه گفت که بله درستش میکنم، امروز بذار بذارش اینجا فردا بیاد 45 دلار. گفتیم بابا این عینکه میگه قابش نو میکنه 150 دلار. گفت من کاری با اون ندارم، کار من 45 دلار. آمدیم و خلاصه گفتیم نه بابا ما فکر کردیم 10 دلار 15 دلار اینها. آمدیم یک سوپر گلو، چسبای قطره‌ای تو ایران میشناسیم، بعضیا به نام کریزی گلو هم میشناسنش، چسب دیوانه، چون بعضیا میزنن به دستشون، به صورتشون احیانا میزنن، میبنده و اینها، به اصطلاح میچسبه و اینها، خطرناکه، حتی بعضیا به چشمشون زدن بعد مجبور شدن جراحی کنن اینها. خلاصه این رو زدیم و درست شد ولی اون فنره که شکسته به حال خودش باقی مونده. دیروز وقتی من این عینکم این مشکل رو پیدا کرده بود، یاد اون شعری افتادم که چو عضوی به درد آورد روزگار، دیگر عضوها را نماند قرار. واقعا سعدی همشهری عزیز ما درست گفته و حالا این عضوی هم از ما نیست ولی یک کمک عضوه. و اون موقع بود که من یادم افتاد که 15 سال عینک میزنم و این اولین باری هست که عینک من خراب شده. البته یه بارم
دو تا خانم کنار خیابون بنده خدا ماشینشون پنچر شده بود، یه جای خطرناکی بود. من گفتم اگر کمک نکنم تا اینا وایسن یکی بیاد یکی تصادف میکنه و شب میشه و اینها، وایسادم کمک کردم، تقصیر خود منم بود. عینکو گذاشتم بغل دستم، بعد که این یکی از این خانما اومد اونجا راه بره، پاشو گذاشت رو اون رو شکست. بعدم خیلی اصرار داشت که پول عینک رو به من بده، یا وایسادم کمک کردم به من هزینه ای رو بده. براش تعریف کردم که توی فرهنگ ما میگه شما اینجا کمک کن یه نفر، یه جای دیگه به شما یا به فامیل شما کمک میکنه، و بعدم برام کارت فرستادن و تشکر کردن و اینها. در اصل توی این 15 سال ما دو تا تلفات عینک دادیم، این هم از این. و اما یکی از دوستان یه ویدیویی رو برای من فرستاده که حدود 1.5 ساعت هست، ویدیو جالبی، امروز وقت داشتم نگاه کردم و اینها. و من از این ویدیوها قبلا هم زیاد دیدم. میدونید که الان با وجود که ما قرن 21 هستیم و رفتن به کره ماه رو پشت سر گذاشتیم، به کره مریخ به اصطلاح سفینه فرستادیم یا یک خودرو فرستادیم، اونجا داره میچرخه و عکس میگیره، و به فکر هستیم که حتی به خورشید و جاهای دیگه هم به یک وسیله بریم و نزدیک بشیم، ولی نزدیکترین به خودمون رو نتونستیم پاسخ بدیم که این ماجرای روح یا روان هست، که چی میشه اگر روحی موجود هست، روانی در این جسم ما موجود هست، وقتی که از دنیا میریم این روح و روان و اینها کجا میرن. اونهایی که به دین باور دارن خیلی هاشون به یه جوری، یه سری هست که میگه روح شما میره، فکر کنم بودایی ها اینو میگن، روح شما میره در یک جسم دیگه، حتی در یه حیوان دیگه دوباره به اصطلاح به دنیا میاد، که اگه اینجوری باشه طبق اون فلسفه اون زمانی که بودا گفته اینجوری باید بگن مثلا چند میلیون نفر روی کره زمین بودن، مثلا بگن اینقدر، خب دیگه بگن هر یه روحی، حالا تازه این روحی یکشم میشه سگ، یکشم میشه گربه، پس چجوری امروز شدیم 8 میلیارد نفر؟ به نظر من اون درست نیست. فلسفه های دیگه هست که میگه ما درسته که جسممون از بین میره، به خاک میسپاریمش یا آتشش میزنیم میسوزونیمش و اینها، ولی روحمون پرواز میکنه. و همیشه هم دیدیم که همه میگن که مثلا پدر من یادش به خیر اون بالا رو نگاه میکنن، همه فکر میکنن اون بالاستیش، که فکر نمیکنه پدرش ممکنه روحش اینجا باشه یا پایین باشه و اینها. این دوست خوب ما این ویدیو رو فرستاد، بعدم پیشنهاد کرد که من ببینم، دیدم. و دیدم من در این رابطه هم خیلی ویدیوهای دیگه دیدم، نوشته های دیگه خوندم و اینها. مخصوصا یه فیزیکدانی هست که اتفاقا تو این فیلم هم هست، این فیزیکدان میگه که ایشون که فیزیکدان هست و دانشمنده، خب همه ازش انتظار دارن که دنبال فلسفه داروین باشه و باور به این نداشته باشه که خدایی وجود داره و اینها، و ایشون میگه نه، اتفاقا دانش و ساینس علوم و اینها از اون ورم شما اگه میری باز به خدا میرسی. من به این دوستم گفتم که من امروز درباره این ویدیو هم تعریف میکنم هم انتقاد خودم رو میگم، امیدوارم ناراحت نشید. باورتون میشه این آقای سیروس ملکوتی از ما دلخور شده؟ میگم آقا من که 100 بار به شما گفتم، شما هم بیا وقتی من حرف میزنم بگو اینجوری نیست. حالا میگه که نه شما شخصیت منو خراب کردید. آقای ملکوتی شما چه شخصیتی داشتی که حالا ما دیفیمش کرده باشیم، خرابش کرده باشیم؟ بعد مگه شما نمیخواستی بری دنبال اونایی که خبر دروغ پخش میکنن مثل عزیزان، شاکی اونها باشی؟ یه شکایت دیگه هم از ما بنویس. شما که ماشاءالله خیلی وکیل داری، برو یه دو تا شکایت جوندار از ما بکن که ما دیفیم کردیم شما رو. دوست عزیز، اگرم بنده صحبتی از شما کردم یا از اون مجری تلویزیون معتاد، ببینید با دلیل با منطق، بعدم نشستم اینجا میگم بابا من اینجا هستم، این اسممه، این شماره تلفنمه، این آدرسمه، شما برو دنبال من سوم کن، شکایتم کن. و بله گفتم به این دوستمون، امیدوارم که شما دلخور نشی، حالا امیدوارم که دلخور نشی. ببینید انتقاد من از ایشون اینه، تو این ویدیو نشون میده هر کسی که عزیزش رو از دست میده، مخصوصا اونهایی که
شما وقتی پدرت به یه سنی میرسه که دیگه میدونی مریضه و فوت میکنه و اینها و رسم طبیعت اینه، خب یه جوری خودت رو قانع میکنی با این از دست دادن عزیزان دیل میکنی، یا به قول اینها نمیدونم یه منطقی برای خودت میاری که حالا میگی رفت یه جای بهتر، یکی یک میگه از درد راحت شد و اینها. اونایی که عزیزانشون رو از دست میدن نابهنگام، مثلا پسرش با دوستش رفته قایق سواری کنه و دوتاشون کشته شده، رفتن مسابقه فوتبال هیچ اتفاقی نیفتاده، یه دفعه یه چیز ساده‌ای طرف خورده زمین مرده دیگه بلند نشده، دوستش مثلا یه کاری کرده اینو پوش داده هل داده خورده درس. اینها چون نمیتونن قبول کنن از دست دادن اون عزیز رو، میان و میرن دنبال این سوال که چرا، یا حتی به خدا میگن خدایا چرا من. اون وقت هست که اینها دست به دامن یک وسائلی میشن. مثلا توی این فیلم نشون میده که اینها یه ضبط صوت خیلی ساده به خود به قول خود اون خانمه آنالوگ، اتفاقا سونی هم بود، همونایی که ما قبلا بود میزدیم اینجوری حرف میزدیم، یا یه میکروفون جدا بود حرف میزدیم، اینا گذاشتن و یه انسرین ماشین پیامگیر و اینها صحبت میکنه. سوال من اینه که اولا مثلا روح تا دیروز بوده درست حرف میزده، حالا امروز که میاد میخواد با شما حرف بزنه چرا اینجوری حرف میزنه؟ من یادمه چند سال پیش یک موقعی که اون موقع سی بی یا سیتیزن بند خیلی توی اوج خودش بود، سالهای 80 و اینها، یک گروهی به نام امچور رادیو، امچور یعنی آدمایی که حرفه‌ای نیستن، برای تفریح و سرگرمی، اینها تو خونهشون بالای خونهشون آنتنای بزرگ می‌زدن، تو خونهشون سی بی های گرون می‌خریدن که مثلا ما 200 دلار زورمون میمد برای به اصطلاح کامیون و اینها بخریم، اینها مثلا 500 دلار 1000 دلار خرج میکرد، حتی میرفت غیر قانونی اینو ترند اپ میکرد و اینها که مثلا به جای 5 مایل بتونه 50 مایل 100 مایل هرچی. بعد یه مدت اینها افتادن دنبال اینکه در کهکشانها بگردن دنبال مثلا صدای داوود، حالا این یا حضرت داوود پیغمبره یا بعضیا میگن کینگ دیوید، اینا ما کاری نداریم. بعدن یه سریشون معلوم شد صداهای شنیدن، بعدم رفتن ضبط کردن اینها، بعد دوباره شروع شد یه سری که آقا یه سری دیگه هم اینها رو بازی میدن، چون میدونن اینها دنبال صدای دیوید میان، بعد مثلا طرف میگه که بله منم دیوید شاه کلیمیان، بعد اینم ضبط میکنه و اینها میاد چی میکنه. خلاصه نمیدونم حقیقتش، چون من ماجرا رو نمیدونم این رو نمیگم، ولی همین دوستمون میگه که یکی از عزیزانش رو از دست داده و میگه که وقتی با این برنامه ها آشنا شده و اینها، اون عزیزش باهاش تماس گرفته. حالا نمیدونم مثلا ایشون با ایرانی باهاش صحبت کرده، با انگلیسی باهاش صحبت کرده، با آلمانی باهاش صحبت کرده. و این فیلم رو، نقطه جالبش اینه، این فیلم رو من برداشتم ضبط کردم که برای شما پخش کنم. حالا یا روح در کار هست، یا خدا در کار هست، یا شیاطین در کار هست، نمیذاره من تبدیلش کنم به سیستم خودمون. ما اینجا دستگاهی داریم که تقریبا همه نوع فایلی رو میتونیم تبدیل کنیم، یا اینجا میگن کانورت کنیم. این فایل MP4ه، خیلی ساده است. بذارید ببینم اصلا اینجا میتونم بهتون نشون بدم یه چند دقیقه ایش رو. اینها اسمش هست Calling Earth، باز این هم همون یه چیز دیگه، Calling Earth یعنی اینها با زمین تماس میگیرن. بذارید ببینم صداش رو هم براتون بذارم اینجوری، این صدا رو هم زیاد کنم. یه چند دقیقه میخواین از این رو ببینید. آها، تا آوردمش اینجا میگه Audio Feed Only، یعنی فقط صدای برنامه پخش میشه. بذارید ببینم، بذارید حالا روی اینجا باز کنم. این بهتون میگم یک چیز عجیب من داخلش دیدم، این بود که آوردمش اینجا، میگه سیستم MP4ه، MP4 یعنی ویدیو ولی نمیذاره. بعد اینجا که میارمش میگه فقط صدا، صدا رو هم پخش نمیکنه. بذارید ببینم روی ایمیل دوستمون
هست که من از اونجا براتون پخش کنم Today. و آقای شبستری هم همین الان برنامه آخرین چهارشنبه رو فرستاد و به نوبت براتون پخش میکنم. برنامه ها به این صورت امروز، برنامه سربی، بین برنامه من تا برنامه آقای مینویی سعی میکنم شعرهای آقای ایدالله طارمی و اون شعرهای خیام رو براتون پخش کنم. بعد از برنامه این میرسیم با آقای مینویی، بعدش آوا، بعدش ارشاد، بعدش آقای شبستری و بعدش کیان ایران. رادیو کیان ایران امروز برنامه صبحشون رو ما دریافت کردیم که 2 ساعته و دوستان ببینید همه طرفداران پادشاهی، شاه اللهی و دنبال سلطنت و سلطه نیستن. این آقای سرهنگ فرهومند از سوئد، رادیو کیان ایران، ببینید که به این پادش سلطنت طلبای بادمجون دور قابچین، اون آقایی که تو مصر رفته اونجا نشسته پای قبر آقای شاه و نمیدونم دخترش و اینها، میگه آقا هی میای پول میدی اتوبوس از سوئد برمیداری مردم رو میبری نمیدونم مصر و این برانور نمیدونم کجا پای قبر و این میبری فرانسه، گویا قبر دختر شاه اونجا هست. خب این بیچاره هایی که مگه خون ایشون رنگین تر از خون اونهایی بوده که در جنگ کشته شدن، به دست آخونده ها کشته شدن، حتی قبرشون پیدا نیست، اگه پیدا باشه پدر مادرشون اجازه ندارن. این پولا رو خرج کنید برای اونها، اگه میرید صلوات و فاتحه و خورما برای اونها این کارو بکنید. در صورت من واقعا خوشحالم از آشنایی با آقای سرهنگ فرهومند و امیدوارم همکاری ما ادامه پیدا کنه. ویدیوهای ایشون، برنامه‌های ایشون رو شما روی یوتیوب تایپ کنید سرهنگ فاصله فرهومند، اونجا می‌بینید. من اگر وقت کنم شاید این ویکند روی صفحه آرشیو عکس ایشون رو بذارم، حالا یا با لباس شهربانی یا همون معمولی خودشون، و اونو لینک کنیم به برنامه‌هاشون که شما بتونید در هر ساعتی از شبان روز ببینید. آرشیو بسیار مرتبی خودشون دارن، ولی الان چند هفته‌ای هست که می‌بینم اون آرشیو رو، برنامه‌های آدیویی رو نمی‌ذارن. امیدوارم بتونن این کار رو هم انجام بدن. من اینجا نوشتم رادیو کیان ایران، صحبت از چاپلوسی‌های این پهلوی پرستان و اینکه چرا یادی از اونایی نمی کنن که به اصطلاح دیگر ایرانیان. 80 میلیون ایرانی هستیم، حدود 50 میلیونش میگن جوون ها هستن. چجوریه که فقط بچه شاه و بچه دختر پسر شاه که توی ناز و نعمت بزرگ شدن و بعد به خاطر نمیدونم هر چیزی خودکشی کردن، اونها باید اینجوری مورد تقدیر و به اصطلاح یاد بود و اینها قرار گیرن و دیگران اصلا؟ خب این که خیلی بده، یعنی اونها هیچن، این همه چیز هست. خب مثلا آرمن سگینیان هم کاری مشابه من کرده و دوست بسیار خوبم در لس آنجلس است. من با اون مناظره نمی کنم چون با 99% حرفایش موافقم. آقای سهراب چمنارا دوستان دنبال افراد یا فردی میگرده که حاضر باشن درباره قرآن باشون مناظره کنن. البته ایشون میگه که قرآن حقیقی، میدونید مثلا آقای آقاسی هم میگه من قرآن رو حقیقی تفسیر میکنم، آقای چمنارا هم میگه من قرآن حقیقی به فارسی نوشتم، و هر کسی از زن خود شد یاد من. اگر شماها میخواین با این دوستان به اصطلاح در تماس باشید یا مناظره کنید، با خودشون مستقیما تماس بگیرید، اگر نه با من تماس بگیرید، ولی باور کنید با خودشون مستقیم تماس بگیرید خیلی بهتره. برگردیم به اون نوار و ویدیو و اینها. من ببینم میتونم توی این تودی پیداش کنم خانم، بله این از این، اینم این. من ببینم که چی شد این لینک ما. آهان ویمیو، بفرما. خب از اینجوری میتونم بیارمش، بله بله. بذارید من این رو براتون اینجوری نشون بدم. گفت که بالاخره ما یک بلایی سرش میاریم، بعد این همه سال و تجربه یه چیزایی یاد گرفتیم. همینجوری که میبینید این ویدیو شروع میشه با این مراسم تدفین، یک به اصطلاح جسدی رو توی تابوت گذاشتن و دارن میبرن که خاک کنن.
according to science, when you physically die and when your brain stops functioning, that is it. That is the end. That's the end of consciousness. One day in the summer of 2002, Martha Copeland of Lawrenceville, Georgia, played back a sound recording she'd made earlier that day and heard the voice of her daughter Kathy disciplining her dog. بله. این مثلا این خانم نشون میده که دخترش که فوت شده با سگش صحبت میکنه و میگه حتی مثلا ضبط صوت رو روشن میکنه، این میره فروشگاه و میاد، وقتی خونه نیست اون سگه اذیت میکنه، دخترش حالا از بهش، از اون بالا، از هر جایی هست، از آسمان، از فضا، به این سگه میگه که مثلا نکن، وایسا، اذیت نکن و فلان اینها. من نمیدونم حقیقتش، و اگر اینها حقیقت داره چرا یکی از اینها با صدای خیلی خوب اینجا هم فیلمایی رو میسازن، جن میگیرن میرن توی خونه‌ای که خونه ها رو یکی دیگه خریده، جن داره، شب میکنن دوربینایی که شب نشون میده و مثلا دره میخوره به هم، همه وحشت میکنن، جیغ میزنن اینا. خب اگر روحی هست، بعضیا ادعا دارن روح رو میتونن احضار کنن، میشینن شمعی روشن میکنن و دعاهایی میخونن و وردی میخونن اینها، بعد همون طرف که میتونه روح رو احضار کنه یه دفعه صداش عوض میشه، با یه صدای دیگه صحبت میکنه و ادعا میکنه که این صدا صدای اون روحی هست که این احضارش کرده. خب شما که زحمت کشیدی روح رو احضار کردی، چرا نمیذاری روح قشنگ با خانوادهش صحبت کنه؟ از این ماجراها زیاد هست، بازم دارم عرض میکنم، چون من در این رشته نه صلاحیت دارم، نه تخصص دارم، نه تحقیق کردم، تا اونجایی که من میدونم باور من همینه که این گفت، میگه توی ساینس، توی علوم باور داریم وقتی که دیگه نفس وایستاده، قلب از حرکت ایستاد و مغز از فکر کردن وایستاد، دیگه این انسان تموم شده، این یکی رفته. به این خاطر که خیلی ها با خوشرویی اعضای بدنشون رو به دیگران میبخشن و خیلی ها به اصطلاح خودشون رو میسوزونن. بعد اگر بر اون باور باشیم که دوباره یه روزی ما همه زنده میشیم و در یکیش میگه در صحرای محشر، یکیش میگه فلان جا، اینها فکرش بکنید چه آدمایی هستن که بعد میاد به اون میگه آقا این قلب من کو، بعد اون که دوتا قلب داره مثل آقای دیکچینی، حالا چی میشه؟ قلب اولیش ظاهر میشه، قلب دومی ظاهر. سوالا خیلی. و واقعا اگر خدایی هست چرا اینقدر، اونم مثل آقا رضا پهلوی گفته من شاهم، گفته من خدا هم، ولی جوابگو نیست. آقا خدا، خانم خدا، بیا به ما بگو که چرا اینجوری کردی و چجوریه، این رو برای ما توضیح بده. این دوستمون اگر مایل باشه، اولا ازشون پرسیدم اگر دوست داشته باشید اون ماجرای ارتباطی که اون دوستتون که از بین رفته باهاتون تماس گرفته برای ما بگید، و البته جوابی تو این رابطه ننوشتن، به نظر میرسه ایشون هم همه ایمیل ها رو تا آخر نمیخونه. دوستان راجع به این ایمیل ها رو تا آخر خوندن، من این رو با آقای عزیزانم حتی گفتم، آقای عزیزان هی امروز به من زنگ میزد، بعد سیستم ما مینوشت که این نمیتونه تماس بگیره، براش عکس گرفتم فرستادم، دوباره زنگ میزنه، میگم آقای عزیزان شما میبینی اصلا میخونی من برای شما چی مینویسم؟ بالاخره دیگه راضی شد، با یه تلفن دیگه ای دوبار پیام گذاشت. حاصل پیام عزیزان این بود که بعد از نوشته‌ای که ایشون نوشته و میگه من تحقیق کردم، میگه من با دوستانی که در ترکیه دارم، با خانواده صبری حسنپور تحقیق کرده آقای ملکوتی، و شما در رفتی، البته این زرنگی تو به تبریک میگم، شما در رفتی، یکی از بهترین راه مبارزه در رفتنه. تو کاراته هم همون اول کار به شما یاد میده که شما اگر میتونی دعوا نکن، در برو، ولی اگر گرفتن تو مجبوری، خب دیگه اونجا تا سرحدش به اصطلاح چیز کن. شما زرنگی کردی در رفتی، سوالای منو پاسخ ندادی. حالا ایران گلوبال میاد مینویسه که نمیدونم عزیزان اینو گفته، اون تلویزیون اونو گفته، اینا بیان جواب بگن. اگه ایران گلوبال به اصطلاح کارش درسته، اون باید زنگ بزنه به عزیزان بگه آقای عزیزان شما که اینجا اینو نوشتی و سربی آمده نقل قول کرده، شما
چجوری بوده. عزیزان دوست داشته باشه براش توضیح میده، دوست نداشته باشه میگه که من با اون دوستانی که دارم تماس گرفتم و اون دوستان به من اینو گفتن و من حرف اونا رو قبول دارم. ولی اینکه آقای عزیزان باید بیاید پاسخ بگوید، آقای عزیزان نوکر عمه هیچ کدومتون نیست، به هیچ کدومتون پاسخ نمیگه. همونجوری که آقای ملکوتی نوکر عمه من نیست که بیاد پاسخ بگه و فقط همینجوری میاد مینویسه که این خبر دروغ بوده. آقا از کجا میدونی دروغ بوده؟ شما بیا به من بگو از کجا دروغ بوده. در هر صورت یه مش آدمای بله آقای ملکوتی یکم از من ناراحت شده که من گفتم این وافوریا و تریاکیا و اینها، هنوزم میگم هم شما و هم دوستان دیگه، شماها معروف هستید به دوستان هممنقلی. آقا تعارف نداریم، تعارف نداریم. آقایی که صاحب تلویزیون آمریکا توی آمریکاست ایرانی آمد گفت من با فلان شاعر در انگلستان نشسته بودیم منقل وافور و اینها، بعد یه دفعه این سیستم روشن شد و آب ریخت و اینها، بعد پلیس که آمد بهش گفت بابا جون ما چند بار به تو بگیم این منقل تو توی اتاق روشن نکن، این سیستم اینجا دود داره، برو بیرون. حالا پای منقل بودم چیه؟ ولی اگه شما نیستید خب good for you، چیزی نداریم. من خودم بارها جایی بودم که هی گفتن سور بی تو که میگی نمیدونم من دست و پام شکسته زمستونا درد میگیره و اینها، بیا یه پک بزن، آدم بعد از 40 سال باید یه پک بزنه خوب بشه. گفتم من نمیخوام، من درد رو تحمل میکنم ولی نمیخوام معتاد بشم. حالا شما چی میگی؟ این دوستان پامنقلیتون رو برید نگاه کنید، همه نوشتن آقا سور بی خوب کاری کردی که آمدی اینا رو میگی. اینا کیان؟ یه مشتی اسم خودشون گذاشتن ژورنالیست. بیا بگو آقا اینا کجا ژورنالیست بودی؟ ژورنالیست یعنی چی؟ همین تعریف، امر تعریف. و چرا دوستان ما باهاش مشکل دارن؟ اینم از این. و اما ویدیوی تماس، تماس درگذشتگان به نام Calling Earth، اگر خواستید به من ایمیل بزنید، من لینکش رو براتون میفرستم. اگر بتونم تا امروز یا فردا اینو ضبط کنم در به اصطلاح سری برنامه ها میذارم، همینجوری که گفتم سوربی، مینویی، آوا، ارشاد، شبستری، رادیو کیان ایران، بعدش هم این فیلم Calling Earth. Calling Earth یعنی تماس گرفتن به زمین. حالا از کجا نمیدونم، از هوا، از درون کره زمین، از کرات دیگه من نمیدونم. این رو دوستانی که باور دارن، بعد مثلا یکشون میگه که من یه دفعه داشتم این چیزها رو آماده میکردم، صدا از رادیو میاد. والا بلا من فکر میکنم بعضی از این دوستان اذیت میکنن یا یه جوری میخوان مثلا اون طرف رو خوشحال کنن که بله دخترت باهات تماس گرفت، پسرت باهات تماس گرفت، این کارو به این صورت انجام میدن. ولی به نظر من دیگه وقتی آدم مرد، عارف بود میگه آدم وقتی که پیر شد دیگه رفته، الان باید بگیم آدم وقتی که مرد دیگه رفته. خواهش میکنم آقای سوربی، بله امیدوارم به سلامتی برگردد. او بیماری قلب دارد و چند بار بستری شد. ممنونم از این دوستمون که به نام نیلوفر برای من اون روز نوشته بود آقای سوربی با عرض سلام، آقای صبری هیچ وقت قبل از انقلاب در خارج از ایران نبود. به خاطر آشنایی که با خودش و خانوادهش داشتم، همسر سابق او را به خوبی میشناسم، همسر دوم او را هم میشناسم. شخصا فکر میکنم رفته ایران یا ایران رفته و آنجا دستگیر شده. ببین آقای سیروس ملکوتی، دوست نزدیکشون میگه من فکر میکنم ایشون رفته ایران دستگیر شده، یعنی با یه جورایی، یعنی یه جورایی با شما موافقه. ولی ایشون نمیگه آقای عزیزان دروغ میگه، چون مطمئن نیست که دروغ میگه آقای عزیزان. ضمناً از آقای عزیزان خواسته بودیم که حالا یا خودش ویدیو درست کنه یا چیز. همین مسئله امتحان، میدونید که الان ماه آپریل، می، جون آخر مدرسه است دیگه، الان تو ایران اردیبهشتیم، خرداد بعدن میاد، اینها باید امتحاناتشون رو بدن و دانشجو و دانش آموز میدونی ایام امتحانات به اصطلاح سرش همش به فکر مدرسه و اینها است. در صورت اینم از ما، همسر دوم او را هم میشناسم، شخصا فکر میکنم ایران رفته و آنجا دستگیر شده. این چطوریست چند شهر را میگردد و بعد دستگیر میشود؟
خیلی ساده است. ممکنه این زیر نظر بوده، تعقیبش کردن، گذاشتن بره تماس بگیره که بتونن پروندهش رو تکمیل کنن. اینجا همین کارو میکنن، اینجا طرفو میگیرن، حتی میبرن زندان و اینها، بعد آزادش میکنن. بعد که آزادش میکنن میرن ببینن حالا با کی تماس میگیره. و این خیلی ساده است، تا اونجایی که من میدونم روششون اینه. شما اگه بری یه جا دم در نمیگیرنت، میذارن بری این ور اونور با 4 نفر تماس بگیری، بعدن اونها رو هم به اصطلاح بر علیهت استفاده کنن که بله سوربی تو آمدی، مثلا رفتی با حسن علی تماس گرفتی، حسن علی سابقش اینه. خب چطوری؟ چند شهر گشته او یک زمانی هوادار خارج کشوری سازمان مجاهدین بود. او و هیچ کدام از همسرانش به عراق نرفتند. همه می دانند که کنگره ملی فقط یک اسم بود و هیچ عضوی نداشت، اما صبری همیشه دنبال اسم و رسم و کمی هم خودنمایی می کرد. به نظرم مثل جریان مرگ مانند مسئله مرگ یک بار شیون یک بار میمانه، یعنی با این حیاویی که راه انداخته آب پاکی را روی فرقه مجاهدین ریخته که آقا من رفتم ایران. نه چه اجباری داره برای که فرقه مجاهدین یه چیزی رو ثابت کنه بره خودشو بنداز توی به اصطلاح زندان آخوندا؟ اینو من متوجه نیستم. البته روی فیسبوک همین دوستمون خانم نیلوفر یک مقاله ای رو به صورت عمومی نوشتن و چون ایشون به صورت عمومی نوشتن، من هم حق دارم که این رو در برنامه نشون بدم و بخونم. دوستان این هم حالا نیلوفر ایرانی، نمیدونم ایشون خانمی هستن، بانوی ایرانی هستن، یا اینکه اسم گل نیلوفر رو با ایرانی قاطی کردن. ما دوستان از فیسبوک درست استفاده نمی کنیم. عکس خورشید و فیسبوک این نیست. فیسبوک یعنی عکس صورت شما، فیسبوک اسم شما، که اگر یک کسی 20 سال 30 سال پیش با شما هم کلاس بوده امروز بتونه پیداتون کنه. متاسفانه ما فیسبوک رو کردیم فیک بوک. فیک بوک یعنی قلابی، کتاب قلابی. فرقه مافیایی مجاهدین که رهبر آن مسعود رجوی خائن بود و امروزه بیوه لچک به سرش راه شوهر سربنیز شدهش را ادامه می‌دهد، این فرقه به خاطر اینکه موفق نشد اسرائیل و عربستان با حمایت آمریکا و اروپا و ایران به خاک خون بکشد، دست به هر کاری می‌زند تا این جنایت جنگی در ایران اتفاق بیفتد. به نظر می‌آید چیزی که سالیان پیش اتفاق افتاده است را از طریق آقای ایرج مقصداقی اعلام می‌کند، تحت نام افشاگری یک آدم دزدی در ترکیه از طریق دیپلمات‌های ایرانی. سوال اینجاست چرا آقای مصداقی در تمام این سالها سکوت کرد و تازه یادش افتاد که باید در رابطه با ابوالحسن مجتهدزاد نبی افشاگری کند؟ و جالبتر اینجاست که 2 روز پس از افشاگری در رابطه با نبی اعلام میکنند که آقای حسن صبری پور در ترکیه دزدیده شده است. آقای ملکوتی میبینی عزیزم، شما کمکاری کردی، نیومدی به مردم بگی. مخصوصا چون شما نوشتی ژورنالیست، شما وظیفت بود بیای به مردم بگی چرا فکر میکنی که عزیزان دروغ گفته. فرقه مجاهدین که بیوه رجوی رهبر آن است، این 2 موضوع را که در فاصله زمانی بسیار مختلف اتفاق افتاده است به هم ربط میدن. به این معنی است که مجاهدین از همه طرف راهشان بسته شده و میخواهند از این طریق دکان حقوق بشری باز کنند و به قول خودشان ایران و مردم ایران را تحت تحریم قرار دهند. وگرنه که هست که نداند آقای صبری حسن‌پور بیش از 25 سال است که در هلند زندگی میکند و از اساس ایدئولوژی فرقه مجاهدین را قبول نداشت. او بیشتر گرایشات چپ داشت. در این 10 سال اخیر به طور کامل با مجاهدین مشکل جدی داشت، تا حدی که مجاهدین او را ترور شخصیتی می کردن که با دولت ایران همکاری دارد و بریده است، در صورتی که صبری هیچ وقت به مجاهدین دوخته نبود تا بریده باشد. اما آنچه که به نظر می آید این است که آقای صبری حسن‌پور با پاسپورت هلندی وارد شده. دوستان عزیز من، خانم یا آقای نیلوفر ایرانی،
ایران نمیذاره هیچ ایرانی با پاسپورت دیگه ای وارد بشه. اینو از گوش خودتون بیرون کنید. ایران شما رو مجبور میکنه بری پاسپورت ایرانی بگیری. یکی از فرماشم اگه پیدا کنم بهتون نشون میدم، قبلا هم نشون دادم. شما وقتی امضا میکنید توی اون فرم نوشته که شما قبول دارید که ایران تابعیت کشورهای دیگر رو قبول نداره و شما ایرانی هستید و طبق این پاسپورت و طبق این قرار میری. آقا دیگه از آقای چی بود، جیسون رضاییان که آقای صبری بزرگتر و بالاتر نبود، کسی که برای واشنگتن پست یا این روزنامه های آمریکایی کار میکرد، اونجا که رفته بود با پاسپورت ایرانی رفته بود. همین الان که من و شما صحبت میکنیم یک خانمی از خبرنگاری از تلویزیون من و تو رفته ایران، نمیدونم که این خانم با پاسپورت انگلیسی رفته و ویزا گرفته یا با ولی آقای صبری حسنپور اگه شما فکر میکنید رفته ایران، امکان نداره با پاسپورت هلندی رفته باشه. من حاضرم باهاتون شرط ببندم، چون خود من اینجا به دفتر حفاظت گفتم من به عنوان یک ایرانی میخوام، یک آمریکایی میخوام برم، به من ویزا بدید. گفتن خب بدونی که پول خرج کنی و تقاضا کنی ما بهت میگیم که ما بهت ویزا نمیدیم، برو دنبال کارت. بله، اما آنچه که به نظر می آید این است که آقای حسنپور با پاسپورت هلندی وارد ایران شده و او را بازرش کردن. مادر آقای صبری 6 ماه از سال را در ایران زندگی می کرد و 6 ماه را در هلند. بنابراین او می دانست که نباید بدون پاسپورت ایرانی وارد خاک ایران شود. اصلا این جمله که شما میگین کاملا غلطه. او می دانست که نباید بدون پاسپورت ایرانی وارد ایران شود. خب با پاسپورت ایرانی هم که میری به عنوان یه ایرانی میگن شما جرم کردی، میخوای دولت رو بریزی پایین، حکومت رو به اصطلاح بریزی پایین، ما گرفتیمت. من اینو نمیفهمم. و یا اگری آدم دزدی را در رابطه با آقای حسنپور صحت داشته باشد، این هم ترفند حقوق بشری دیگری است که از طریق صبری میخواهند پیاده کنند. به قول خودشان تا رابطه ترکیه با ایران را سیاه کنند تا شاید از این طریق بتوانند ایران را تحریم کنند. من حقیقتش نفهمیدم، یک کمی این نوشته شما به اصطلاح مبهمه برای من. اگه دوست داشتید بیاین توی برنامه مهمون ما باشید و در این باره توضیح بدید. این هم از این ماجرا. و اما اون روز من با آقایی به نام آقای روزبه مشکین که فامیلی حقیقیشون هست آقای مشکین خط صحبت کردم. دیروز هم ایشون در یک رادیویی که از ژاپن خانمی به نام معصومه برنامه میذاره شرکت کردن، برای من لینکش هم فرستادن. ولی از همون پریروز تا امروز خیلی ها من گفتن نه آقا، این آقا هم دمش به نمیدونم بیت رهبری بسته شده و الا چجوری یه نفر میتونه بیاد با رادیو و تلویزیون خارج این همه تماس بگیره، ایران هم باهاش کاری نداشته باشه. اتفاقا آقای روزبه مشکین در این رابطه برای من یه سری نوشتن که من این رو برای شما میخونم. میگه که بله، میگه شگرد اطلاعاتی ها این نیست که اینقدر فوری نسبت به موضوعی عکس العمل نشان دهند. یعنی مثلا تا ایشون با من صحبت کرده ایشون رو بگیرن. میگه که چون من با تلویزیون های دیگه هم مصاحبه های طولانی دارم و داشتم یا داشته ام، یعنی هنوز هم ادامه داره، اگر آنها بخواهند من را خراب کنند که نمی کنند. چرا که وقتی امثال ماها میتونیم همه حرفی را بزنیم و بازداشت هم نشیم، اتوماتیک همه فکر میکنن که ما به جایی وصلیم. هم در داخل دوستان حزبی خودمون میگن مشکین اطلاعاتیه، وگرنه چطور ممکن است که بتواند این حرف ها و مسائل را مطرح کند؟ پس چرا نمیگیرندش؟ اطلاعاتی ها میدونن که اگر مشکین، آقای روزبه مشکین، من از قولشون دارم میخونم، رو بگیرن مشکین میشود خدا. نه، خیلی ها رو گرفتن خدا هم نشده. شما هم یکی از اونا. اتفاقا با آقای مشکین گفتم شما اگه خواستی من باهات صحبت میکنم باز، ولی به این شرط شما مماشات نکنی و به من نگی که حالا هر کسی، آقا شما برای من نوشتید که شما حرف اول رو اگر در منطقه کردستان نمیزنید حرف دوم رو شما میزنید. خب سوال من از شما اینه، حرف اول رو کی میزنه؟
اگه اون حرف اول رو میزنه چرا شما زیر پرچم اون نمیرید که با اون یکی باشید؟ اگر اونی که حرف اول رو میزنه حرفش غلطه، چرا شما نمیای بگی حرفش غلطه؟ این ماجرایی میشه که خیلی ها مماشات میکنن با رضا پهلوی، وای نمیسن روبروش مثل سوربی، میگن آقا تو قسم خوردی پادشاهی، هستی یا نیستی؟ در هر صورت ایشون میگه چرا بعد از بازداشت از او یه قهرمان ساخته میشود، اون موقع دیگه اصلا حریفش نمیشن. آقا این چه حرفی شما میزنی؟ مگر اکبر گنجی، اوسانلو، باطبی زاده، هزار تای دیگش، الان آقای کوکبی قهرمان شدن، ولی چه فایده ای؟ حالا ما میخوایم از آقای روزبه بخوایم یه بار مصاحبه که میان اینجا انجام میدن درباره این صحبت کنن که چرا، بذارید ببینیم، این دوستمون احمد همشهری میگه که پارسا جان با سلام، با پیاده کردن برنامه آلشو میتوانیم هر MP4 را باز کنی. تحمورس، ممنونم ازت، من بازش میکنم. من اینجا نمیخوام حالا پوز بدم، ما اینجا بهترین سیستم دیجیتال امروز رو داریم، 100% دیجیتال. یعنی ببخشید من اینو میگم، اینه که من بعضی وقتا دوستم مثلا میگه من ماهی 100 دلار میفرستم، میگم آقا هر چی شما بفرستی ماهی میریم خرج میکنیم، واقعا چی میگن اغراق نمیکنم، من عاشق این وسایلم، میرم میخرم چی میکنم. مشکل اینه که ما وقتی میخوایم بزنیمش تو سیستم ویندو برای شما پلی کنه نشون نمیده، عوض نمیکنه. حالا یه چیز بگم، اصلا من یکم خندم گرفته بود، مثلا این 380 مگابایت هست، چون فایل مگابایت هست، میاد 10 تاشو تبدیل میکنه برنامه قطع میشه، که من خندیدم گفتم حتما ارواح اومدن. حالا همه ارواح خبیثه نیستن که، بعضی ارواح هم ارواح خوب و چیز هستن. در اصل ممنونم احمد عزیز، متشکرم که هنوز داری برنامه منو نگاه میکنی و امیدوارم که همیشه با ما باشی، به دوستانت هم معرفی کنی و دارم. حالا اگه میخوای من اون لینک رو برات میفرستم، اینها شما ببین اینو میتونی، اولا اون کسی که اینو گذاشته کم لطفی کرده، چون زیر ویمئو معمولا معمولا اجازه میدن که دیگران دانلود کنند و اون سیستم خیلی خوبه دیگه، باگ توش نیست. ولی این کسی که این ویدیو رو گذاشته آدم تنگ نظری بوده یا ندانسته اون قسمتی رو زده که ماها دیگه نمیتونیم از اونجا دانلود کنیم، مجبوریم با این پروگرام های فری میک اند نمیدونم. سعید لطف کرده پروگرام خوبی گذاشته که هر چیزی رو شما تو فیسبوک، تو یوتیوب، روی هر جای ضبط پخش میکنن میتونی ضبط کنی اینها، ولی این قسمت تبدیل کردنش رو کار نمیکنه. بازم ممنون، بازم متشکر، به امید دیدارت یا اینجا یا هلند. هلند هستی دیگه شما، درست میگم؟ هلند آمدم، یه شبم بودم و بارون اومد و رفتیم اون میدون اون رامبران، درست میگم، میدان رامبران، اونجا بودیم و خیلی قشنگ و زیبا. ولی باید آدم وقتی اروپا میره حداقل تو هر شهریش یه هفته بگرده، اینجایی که توریستا میرن نره، بره اونجایی که خود مردم زندگی میکنن. این باور من هست، ولی من متاسفانه چون کار داشتم نشد. عکس ازدواج، خب بذارید یه مقداری هم به قول آقای مینویی زنگ تفریح بدیم به شما و بیایم این رو نشون بدیم. اینجا نوشته آگهی ازدواج، این رو آقای پرچیزاده گذاشته بود روی صفحه یا روی فیسبوکش و من براش نوشتم که بابا یه نفر که به این قشنگی نوشته، یه نفر ایرانی که داره از این وسایل سوشال میدیا استفاده میکنه، چرا شما یا کسی دیگه ای آمده شماره تلفنشو پوشونده؟ آقا این شماره تلفنشو گذاشته و آگهی زده به در و دیوار، اون وقت شما آمدید شماره تلفنشو پوشوندید؟ فکر نمیکنم آقای پرچیزاده این کار کرده باشه. آگهی ازدواج، پسر 36 ساله هستم، مجرد، خوردنانی هست و سر سوزن ذوقی، قصد ازدواج دارم. دختر خانم ها و بانوانی که علاقمند به ازدواج با من هستید تماس بگیرند. آها، هستند با من تماس بگیرند. تلفن، ولی این دوستان اومدن تلفنش خراب کردن. اگر کسی هست که
این تلفن رو میدونه بذاره، ما اینو میذاریم، من براش مجانی میذارم رو فیسبوک. دوستان الان دیگه زمان این که پدر مادر برای بچه عروس و داماد معین کنن، همسر معین کنن گذشته، زمان این که همدیگر تو دانشگاه ها پیدا میکردن تقریبا گذشته، زمان این که تو کوچه ها عاشق میشدن تقریبا گذشته، الان شده سوشال میدیا، یا میرن رو match.com یا نمیدونم harmony.com یا نمیدونم country فلان، همش تبلیغاش تلویزیون میبینید، میرن اونجا هم دیگر پیدا میکنن. اتفاقا یادمه یه جایی یه نفر به من گفت که این دوتا همدیگر رو روی اینترنت پیدا کردن. گفتم بله، این دیگه اینا با زمان پیش میرن، از صبح تا شب اونجا هستن. در صورت اینم اینو دیدم بهتون بگم. ولی یه عکسی که آدم واقعا ناراحت میشه و میبینه که بعضی از ایرانی ها چقدر سطح فکرشون پایینه. میدونید که الان یکی از محاسنی که اتفاقا در این رابطه هم یه نوشته هست میخوام من بخونم، این رو دوستمون پتیک برای من فرستاده، راجب مهاجرت هست، خیلی جالبه. الان دنیا جوری شده که من خوشحالم که مثلا شما دستت رو اگر به این صورت بگیری، این علامت وی، همه جای دنیا میدونن وی یعنی ویکتوری، پیروزی به زبان، حالا اینجا نشته بیگانه، به زبان انگلیسی. حالا یه عقب افتاده‌ای نمیدونم از سایت شیر و خورشید ایرانی است چون اونجا اینو گذاشتن، ورداشته نوشته از این به بعد شما دستتون رو اینجوری نشون بدید، این میشه پ، اینم سه تا نقطهش، پ یعنی پیروزی به ایرانی. دوستان ببینید، همون جوری که اونایی که هی فکر میکنن اگه بگن درود ورود درود خروج دارن با آخوند مبارزه میکنن و بیشترشون صبح به پسرشون به دخترشون میگن بابا جون سلام، ولی به من و شما که میرسن میگن درود آقای سربی، درود بر شما، به امید بیدار دیدار و نمیدونم بدرود تا درودی دیگر از این مزخرفات. آخه این یعنی چی؟ مثلا من حالا به یکی اینجوری کنم، بعد این میگه آقا این چیه، از این ور برم، در صورت که تا اینجوری کنی همه میفهمن ویکتوری، پیروزی. کارمون خیلی خرابه. اینم از این، اینا رو دیگه نوشته بودم که بهتون نشون بدم، ازدواج، ویکتوری. و اما کلاس اول، دوستانی از من خواستن که این کتاب کلاس اول چاپ 1339 رو براشون بفرستم. بعضی از اونها گفتن که ما میخوایم به این وسیله به بچه هامون یا نوه هامون درس بدیم. من گفتم این کار رو نکنید. اولا دوستان یه مقداری پول خرج کنید بذارید اونایی که معلم هستن درس بچه هاتون بدن، به دو دلیل. یکی خودتون رو به عنوان معلم مورد تنفر بچه‌تون قرار ندید. دومن با اگه معلم هستید و بلد هستید، حتی اگه معلم باشید میدونم که به بچه خودتون درس نخواهید داد، چون میدونید همیشه یک تنفری اول بین دانش آموز و معلم هست، بعد که بچه میفهمه این تنفر از بین میره. شما چرا میخواین به دست خودتون تنفر ایجاد کنید؟ بذارید یه مدرسه ایرانی اینها این روزا روی آنلاین، یه معلمی بیاد بگی من رو آنلاین میام، حتی مثلا از آمریکا به شما درس میدم اگر سوئد هستی، اگر جای دیگه هستی. بعد برگردم به موضوع اصلی. دوستان این کتاب اول سال 1339 روش قدیمی تدریس در مدارس بود که اون عوض شد. اگه یادتون باشه روش جدید اون بود که مدرسه ها دبستان از 6 سال شد 5 سال، بعدش یه چیزی بین دبستان و دبیرستان به وجود آمد به عنوان مدرسه راهنمایی. فکر خوبی بود، کار خوبی بود، از هر کشوری کپی کرده بودن درست بود. به خاطر اون روش تدریس که به جای این که بچه ها را از 6 سالگی تا 18 سالگی فقط دو قسمت کنه و سه قسمت کردن، یکی مدرسه ابتدایی، یکی مدرسه راهنمایی که اینجا بهش میگن میدل سکول، یکی های سکول یا مدرسه دبیرستان بهش میگفتیم، این روش تدریس هم فرق میکنه. توی این روش تدریس جدید فارسی رو خوندن و نوشتنش رو مثل دوره من و شما نمیگن الف ب پ ت ه خ، اینجوری نمیگن، میگن آ ب. بعد نمیان اول شما رو مجبور کنن 32 تا حرف یاد بگیری بعد اصلا نفهمی یعنی چی، هیچ وقتا به اون آخریش نمیرسی تو کلاس اول.
سعی کنید از روش جدید استفاده کنید. اگر میخواین روش جدید استفاده کنید باید کتاب جدیدش رو داشته باشید. اگر دوستان کسی کلاس اول مثلا سال 1150 52 53 57 نمیخوایم جمهوری اسلامی باشه، حتی کلاس اول جمهوری اسلامی رو اگه دارید بفرستید تا ما اینجا یه مجموعه داشته باشیم، اگه کسی میخواد براشون بفرست اونو بده. ولی روی اینترنت حتما سرچ کنید. این سرچ کردن یعنی جستجو کنید، بعد مطمئن بشید این درسته، بعدن بچه‌تون یا نوه‌تون رو بیارید بشونید و سعی کنید اون اشتباهی رو که چوب معلم گله اونو بندازید تو سطل آشغال، اون رو که میگفت زبان خوش به مدرسه میاره طفل گریز پای را. احمد جان تهمورس اگه بلدین برای من بنویس طفل گریز پای را. آها یه چیزی اینجوری بود، با اون زبان خوش من یادمه ما معلمایی که با همون با زبان خوش با مهربانی مثل فامیل رفتار کردن هیچ وقت یادمون نمیره. اون معلمایی هم که بد رفتاری کردن هیچ وقت یادمون نمیره، ولی اسم آقای مثلا معلم جعفری که میاد من اصلا قیافه نکبت و قد کوتوله و اون قیافه نمیدونم شیشو میخوام همین الان هم از بین ببرمش. مرده دیگه، بدبخت رفته. چون اون موقعی که من مثلا دبیرستان احمدی میرفتم کلاس هفتم هشتم نهم اونجا بودم، هفت و شیش سیزده سال سیزده چارده سال اون بوده، اون آقا مثلا چهل سالش بوده، اگر الان هشتاد خورده نود سالش هم باشه اگه زنده هم باشه این دیگه قابل زدن و قابل تنبیه نیست. اون خدا زده بودش که همچین چیزی تو مغزش بود که بچه ها رو میزد و یه روزم بابای یکی از بچه ها که قصاب بود آمد زدش، ما برای اون بابای دست میزنیم. سعی کنید با محبت، حتی اگه به بچه خودتون میخواین درس بدید سعی کنید بهش بگید که هر وقت دوست داری میخوای اینو یاد بگیری. از اون گذشته فیلم هایی هست روی یوتیوب، این روزا میتونید از اونها استفاده کنید برای درس دادن، برای آموزش. در صورت منظور من همش این بود که بچه‌تون رو از مدرسه گریزپا نکنید، فرار ندید. و اما اوباما در عربستان و اون رفتار زننده اون پادشاه عربستان که نشون میده قبل از اوباما که بیاد اونجا چند نفر دیگه آمدن فرودگاه و این از یکایک اونها به اصطلاح استقبال کرده، ولی به اوباما که رسیده اون رفته و مثلا یه استاندار هیچکاره ای رو گذاشتن اونجا. ولی همین آقای اوباما ذلت رو به حد اعلا رسوند و وقتی آمد انگلستان آخر شب وایساد با بچه با نوه دو ساله، البته اون کوین ملکه و همسرش 90 سال و 94 ساله، همسرش رانندگی کرد، کوین نشست عقب، اوباما نشست جلو. به شوخی هم گفت که من هیچ وقت هنوز تو ماشینی ننشستم که رانندش شوهر ملکه باشه و اینجوری هم به اصطلاح خوب رانندگی کنه و یک کمی اینجا میگن ساکپ. حالا ساکپ رو هر کسی به فارسی میتونه برای خودش به اصطلاح چی کنه. و اوباما با این قد درازش مجبور شد زانو بزنه که به این بچه دو ساله‌ای که تو لباس تو پیژامه لباس خواب اومده بود با این صحبت کرد و تلویزیون‌های احمق آمریکایی میگفتن وای اصلا این پسره، این نمیدونه این نوه دو ساله این با این لباس خواب چقدر شیک بود. احمقا نمیگن چرا این آقای اوباما سفر رسمی، اینم الان دیگه آخرای دول آخرای حکومتش بره انگلستان و اینجوری خودش رو ذلیل کنه. دوستان عزیز ساعت کم کم به سه بعد از ظهر نزدیک میشه، اجازه بدید من این اسکایپ رو روشن کنم و آقای یزدان خدا بندلو رو از آلمان با شما همراه کنیم و از ایشون یکی راجع به این امر تعریف سوال و صحبت کنیم و دیگری اینکه این برنامه ها چون مال خود ایشون هست من اینجا فقط به عنوان یه مجری دارم، این مجری هم نه، به اینجا بهش میگن تکنیکال سپورت، یعنی یه کسی که کارهای فنی رو انجام میده، من اینجا به این خاطر هستم. اگر شما صحبتی سوالی چیزی دارید بله ارسال کنید، این سوالا رو ما از ایشون میپرسیم، ایشون هم پاسخ میده، یا حتی امیدوارم به زودی بتونیم یه تلفنی چیزی
اونجا ایشون بذاره تا شما که زنگ میزنید مستقیما با خودشون طبق شرایط خودشون، یعنی اگه گفتن دو دقیقه سر دو دقیقه شما رو قطع کردن، بعد هی نگید این دیکتاتورشیپیه. نه آقا، این دیکتاتورشیپ نیست. این آقا یک جایی رو تهیه کرده، یه برنامه گذاشته، میاد میگه من 20 دقیقه صحبت میکنم، بعد سوالا و جوابا اینجوریه، شما اینقدر وقت داری سوال کنی، منم 3 دقیقه وقت میذارم باز پاسخ بدم. خوشحالم که ارتباط ما با آقای یزدان خدابندلو برقرار شد، ولی ویدیویشون خیلی تاریک بود و حالا قطع شد. حالا ایشون زنگ زد دوباره، ویدیوی ایشون تاریکه. آقای خدابندلو اگر امکان داره بیشتر نور جلو رو، آها اون حالا ببینیم، بله بله خیلی بهتر شد. بله یه ذره کمترش بکنم. آها، هر جوری که راحتید. و اونجا شما روی اسکایپ من میتونم از جلو هم اینطوری ببینین نور رو روشن کنم؟ همین خوبه، همین خوبه، اگه اذیتتون نمیکنه اینطور خوبه، چون بله. این جلوی من این نور رو چشم. بله بله، نه ما نمیخوایم شما اذیت بشید. دوستان عزیز، با آقای یزدان خدابندلو هستیم از کلن آلمان. آقا کلن رو آلمانی ها چجوری میگن؟ کل بگید ببینید. کل با او املاتر، املاتون بالا دوتا نقطه قرار میگیره. بله بله، ببینید مثل او. بله، این املات هم در زبان آلمانی ها هست، هم ترکا هم دارن این نقطه ها رو. بله خب، ممنونم از شما آقای خدابندلو. من به دوستان گفتم که من از ایشون میخوام امروز یه مقداری در رابطه با تعریف، این امر تعریف، من چون اون روز آقای سیروس ملکوتی رو به قول دوستان روی میز تشریح خوابونده بودم و ایراد گرفتم که آقا ژورنالیست ما هنوز بلد نیست ژورنالیست یعنی چی، و نوشته من کار میکنم در ژورنالیست. غلطه. خب کسی که دو کلمه ژورنالیستی خونده باشه، دو کلمه هم انگلیسی بلده اینجوری. حالا میبینم این مشکل فقط مربوط به آقای ملکوتی نیست و ایشون رو ما خیلی اذیت نکنیم، این رو دوستان دیگه هم دارن. یه مقداری در این رابطه صحبت کنید، بعد هر وقت که دوست داشتید برید دنبال اون مسئله هویت ایرانی، ببخشید جمهوری ایرانی و هویت ملی. من هم مثل دیگر بینندگان سراپا گوشت. بفرمایید. آفرین شما، به شما که به این مسئله امر تعریف اشاره کردید. یکی از مشکلاتی که جامعه روشنفکری ما، این تحلیلگران، نویسندگان دارن این استش که درباره موضوعی وقتی که صحبت میکنن متاسفانه اونو تعریف نمیکنن، که از ابتدا مشخص بشه که تعریف درباره چی دارن صحبت میکنن. وقتی که تعریف که بکنن اون و مشخصش بکنن، اون متنی که دارن درباره صحبت میکنن جنبه علمی پیدا میکنه و توجه داشته باشن که امر تعریف در واقع داستان گفتن و حکایت گفتن و تعریف کردن نیست، بلکه فرموله کردن موضوعه. من یک چند تا مثال برای شما میزنم که موضوع دستتون میاد. یه نفر میاد آقای سوربی از شما سوال میکنه که آقا مساحت مثلث چگونه به دست میاد؟ شما میگی مساحت مثلث قاعده ضرب در حس ارتباط. ببینید فرموله شده. حالا اگه بیان بپرسن که خب اصلا مثلث چی هست، شما میگین هرگاه سه خط راست روی یک سطح همدیگر قطع کنه، اون فضای محاط شده مثلث نامیده میشه طبق قرارداد در جهان ریاضی. حالا بیایم توی حوزه معرفت، تو مسائل اجتماعی، بیان از شما مثلا سه تا من کلمه رو برای شما اینجا همین امروز هم خیلی اشتراک گذاریش کردم و بسیارا بازتاب پیدا کرد که قبلا نوشتم درباره تعریف. تعریف سه کلیدواژه: فرهنگ، تمدن و دانش. باور کنید از بسیاری از این ایرانی ها بیان بپرسن که آقا این تمدن رو تعریف کن، نمیتونه تعریف کنه، داستان میگه. تعریف فرهنگ: واژه فرهنگ به انگلیسی کالچر به معنی پروراندن و پرداختن از پیشوند فر به معنای نیروی معنوی و هنگ از ریشه اوستایی سنگ به معنی کشیدن، که از ترکیب این دو فرهنگ یعنی کلیه دستاوردهای مادی و معنوی انسان ساخته شده است. یعنی هر آنچه ساخته دست و مغز انسان است پدیده ای فرهنگی، چه پیکر مادی داشته باشد چه معنوی، زیرا توانایی انسان در تولید انعکاس می‌یابد و تولید عملی است فرهنگی. بنابراین انسان موجودی است فرهنگ ساز
که از قدیمی ترین ایام تا کنون پیوسته در دو شاخه مادی و معنوی برای بهزیستی کالا تولید کرده تا توفیلی طبیعت نباشد. تعریف تمدن یا مدنیت. تمدن به انگلیسی سیویلیزاسیون یا انگلیسی میگه سیویلیزیشن، چیدمان سامانمند دستاوردهای مادی و معنوی پایدار انسان در گستره مکان، مدنیت نامیده می شود. یه بار دیگه بخونم. تمدن به انگلیسی سیویلیزاسیون، چیدمان سامانمند دستاوردهای مادی و معنوی پایدار انسان در گستره مکان، مدنیت نامیده. بنابراین در هر زمان و مکانی دستاوردهای مادی و معنوی پایدار انسان سامانمند در کنار هم قرار گیرند که نسبت به هستی آدمی در سلوک اجتماعی مفید باشند، مدنیت را تشکیل می‌دهند. در نتیجه آن تمدنی پایدار، توانمند و فرهمند است که هرچه بیشتر دستاوردهای مثبت و ارزشمندی تولید و در پیکر مدنیت خود سامانمند متراکم کرده باشد. تعریف علم یا دانش. دانش به عنوان دستاورد معنوی، آگاهی اثبات پذیر انسان نسبت به پدیده‌های هستی است و در حقیقت کلیدی برای گشودن رمزها و قفل‌های ناگشوده و انگیزه انسان فرهمند در رسوخ به دهلیزهای باریک و حفره‌های ناکافی است. با این تعریف می توانید سوال کنید که تمدن، فرهنگ و هنر اسلامی یعنی چه؟ اسلام کدام دستاورد مادی و معنوی بجز یک دین، یعنی خرافاتی سازمان یافته در کر و کور کردن امت مسلمان در بستر تاریخ 1400 ساله خود تولید کرده است؟ و در کجای اردوگاه پهناور به اصطلاح اسلامی دستاوردهای مادی و معنوی گوهربار خود را بجز مصادره آفریده‌های دیگران و به نام خود به ثبت رساندن در چیدمانی سامانمند تقدیم مدنیت جهان نموده؟ آیا در جای آجری بر خشت خامی قرار داده و قفلی از مجهولات را گشوده که بر هستی انسان مفید باشد، که خود را مفتخر به داشتن فرهنگ، تمدن، معماری و هنر درخشان اسلامی می داند و طلبکار از جهان، که به قول ارنست فیلسوف فرانسوی، اگر علوم و فرهنگ ملل دیگر به ویژه ایرانیان را که بعد از اسلام وارد شدن وارد جهان عرب شد از عرب بگیرند، فقط عرب باقی می ماند و شطور. در نتیجه انسان یا هر ایدولوژی در حیات خود تولید مادی، معنوی و زایایی نداشته باشد، هیولای ضد فرهنگ و متولیان ملا و مکلای نهاد دیانت در عمل انگلهایی هستند سوار بر گرده مدنیت و جهانبینی اسلامی با تولید خرافاتی مسموم و مهمل، تفکری است بر بربنش و ظلمت خود آویخته بر سیمای ملت. این تعریفی بود که از فرهنگ ما به عمل بردیم. بسیار ممنون. حالا دلیل این که دوستان این کار رو انجام نمیدن که به اصطلاح تعریف کنن چیه؟ آیا آموزش های ما غلط بوده کلن، یا اینکه به قول شما ممکنه حتی خودشون هم نشناسن اون چیز رو؟ دلیل کوتاه، خیلی کوتاه و مختصر بهتون میگم، بی‌سوادیست. شما برای هر موضوعی رو که بخواید تعریف بکنید، ابتدا باید پشتوانه فرهنگی در اون زمینه داشته باشید. وقتی که مثلا درباره اخلاق صحبت میکنید، ابتدا بیاید اخلاق رو باید تعریف کنید. برید از هزار ایرانی بپرسید که اخلاق یعنی چی، شروع میکنه داستان به شما میگه. در صورتی که اخلاق رو ژان پیاژه فیلسوف فرانسوی در کتاب قضاوت‌های اخلاقی کودکان توضیح داده، کوتاه فشرده فرمولش کرده، میگه اخلاق یعنی رعایت قواعد بازی. یعنی چی؟ یعنی شما اگر مثلا زن میگیرید بچه دار میشید، تا 18 سالگی حداقل اون بچه رو باید مخارجش رو بپردازید. نپردازید انسان اخلاقمندی نیستید، قاعده بازی رو رعایت نکردید. شما اگر از من میخواید که کاری برای شما انجام بدم، باید مزد به من بدید. ندید، قاعده بازی رو رعایت نکردید. پس بنابراین اخلاق یعنی رعایت قواعد بازی. کوتاه و فشرده.
حالا چرا نمیتونن تعریف بکنن؟ برای اینکه احاطه به موضوع ندارن و به اینا یاد ندادن. این قصوری بوده که آموزش پرورش انجام داده در سطوح دبستان، دبیرستان و دانشگاه یاد ندادن به فرزندان ایران امر تعریف رو. تعریف کردن یعنی فرموله کردن یه موضوع. بسیار بسیار ممنونم از شما و این جالبه، امیدوارم که بتونیم در این باره بیشتر صحبت کنیم تا بلکه با صحبت کردن مثل یک آموزشی باشه و دوستان هم رعایت کنن، در موردش فکر کنن. من قبل از اینکه شما بیاین روی خط راجع به همین صحبت کردم، بدون اینکه بدونم این اخلاقه که آقا قانون بازی اگر آقای خدا بندلو یه زمینی رو تمیز میکنه، مرتب میکنه، 4 توپ میخره میذاره اونجا و قانون بازی رو اون میذاره، شما وقتی میایین اینجا باید قانون بازی رو رعایت کنید و این همون چیزی که آمریکایی‌ها میگن اتیک یا ما میگیم اخلاق و از این بابت از شما ممنونم. خب اگر صحبت دیگه‌ای دارید بفرمایید، اگه نه بریم سراغ اون ماجرای جمهوری ایرانی و هویت ملی و دوستان اگر با شما تماس گرفتن چیزی رو مطرح کردن ازتون خواهش میکنم که بهشون پاسخ بدید. بعد ضمناً درباره افرادی مثل آقای روزبه مشکین خط اگه شما نظری دارید بگید، چون خیلی ها برای من نوشتن که ایشون آقا وابسته است، اگه وابسته نبود چجوری میتونه بیاد این حرفا رو بزنه، کاری به کارش نداشته باشن. ضمن این که ما این تجربه رو داریم، آقای سیرجانی هم همین اتهامات رو بهش زدن و روزی که دولت گرفتش و کشتش و سرش رو زیر آب کرد اون موقع همه گفتن حالا معلوم شد که وابسته نیست. آیا تمام قهرمانان ما باید افرادی مرده باشن یا اینکه اینها افراد زبلی هستن که میدونن با وجود اینکه دولت مثلا این کارهایی که انجام میده دیکتاتوری هست و میخواد خفقان و ترس ایجاد کنه، ولی اینها یک قدم جلوترن و میدونن که توی همین چارچوب چگونه حرفشون رو بزنن. اگه خواستید در این مورد هم صحبت کنید بفرمایید. آقای سوربی من از شما خواهش میکنم که در رابطه با ایشون رو بگذارید برای یه جلسه بعد. باش. چون مقالش رو که چیز کرده بود رو هفته گذشته 2 پیش هم برای من فرستادن و من چون حوصله نداشتم نپرداختم بهش، ولی در این هفته آینده این مقاله رو نقدش میکنم و برای شما هم میفرستم و اصلا بگذاریمش برای یک بار برای گفتگو که این فرد اصلا چگونه آدمی هستش. مثلا میگه در یه جای خودش رو با تبر زدی و اون آقای چیزی اون یکی چی هستش که نوریزاد یا بله نوریزاد با این مثلا مقایسه میکنه، در صورت که اونا افرادی هستن قد بلند استخواندار و دارای استخوان درونی و عصبیت درشون و ایشون نه، ایشون اصلا ساختمان روانیش طور دیگه هست. اینو بگذارید برای جلسه بعد و وارد این مسئله، چون برای اینه که این مقاله جمهوری ایرانی و هویت ملی نکات بسیار زیادی درش هست که هر کدوم به صورت سرخط تو اونجا مطرح شده که به هر کدوم از اونا شما اشاره بکنید من میتونم حداقل 5 تا 10 دقیقه دربارش صحبت بکنم. مثلا در یه جا از اون سوالایی که مطرح شده بود درباره ایستایی نظام، تو این مقاله من مرتب درباره ایستایی نظام های سلطنت و پویایی نظام سلطنت نظام جمهوری دارم صحبت میکنم و دارم هی میگم نظام جمهوری یک نظامی هستش پویا. چرا پویاست؟ به خاطر اینه که هر 4 یک بار انتخابات در اون صورت میگیره و اون انتخابات تحرک و پویایی در جامعه ایجاد میکنه. به این خاطره که من میگم در این مقاله من از دیدگاه فلسفی نظام جمهوری رو دارم مورد بررسی قرار میدم. چرا؟ به خاطر اینکه اون پویایی درش هست و هر پویایی با حرکت همراهه و حرکت یکی از اصلهای اساسی منطق سوری ارسطو است. حالا اگر اجازه بدید من متن رو شروع میکنم بخوندن. بفرمایید. چون در جلسه قبل درباره مزیت نظام سلطنت و مزایای نظام جمهوری به اولی و دومی اشاره کردم. ببخشید شما گفتید مزیت نظام سلطنت؟ نه مزیت نظام جمهوری و مزرات سلطنت. بله بفرمایید.
در اونجا من به دو اصلش، به دو تا قسمتش اشاره کردم و مزیت‌های دو سوم و چهارمش باقی مونده. اینو من می‌خواستم که از همینجا شروع بکنم و بعد یه پاراگراف که می‌خونمش وارد میتونیم بشیم به اون مرحله هویت. در اون قسمت مزیت اول که داشتم صحبت میکردم یه جایی من اشاره میکنم به اون قسمت، الان من اونجا رو میارم برای شما، که در چیزش اینجا قبل از مزیت سوم رو که به ما میخوام الان بخونم. آقای خدا بندلو، همینجا یادتون باشه الان هر کاری که کردید این باعث شد که ویدیوتون یک ثانیه به اصطلاح فریز بشه و بعدم کیفیتش بیاد پایین. الان چیکارش من بکنم؟ نه الان هیچ کاری نمیخواد انجام بدید، نمیخواد الان هیچ کاری انجام بدید، ولی این کاری که کردید نشون میده که مثلا میزنم اگه یه صفحه رو باز کردید یا یه پرونده رو باز کردید، این روی اینترنت شما اثر میذاره و حالا خودتونم بعدن که لینک رو براتون میفرستم ببینید. تا این لحظه با صداتون خوب، تصویرم خوب، الان صدا خوبه ولی تصویر اون به اصطلاح شفافیت نداره. بفرمایید. خب آخه من قبلا با شما صحبت میکردم تصویر شما جلوی دوربین بود، تصویر خودم هم میدیدم، ولی الان این صفحه ورد رو باز کردم که این مطلب رو بخونم. آها، این اینطوری شاید یارو میکنه، من باید چیکارش بکنم؟ حالا بعدا شاید مجبور بشیم مثلا از یه کامپیوتر دیگه ای شما برای به اصطلاح خوندن و اینها استفاده کنید و یه کامپیوتر رو فقط بذارید برای ارتباط با اسکایپ. بسیار بفهمم. در اون مقاله تو مزیت سوم که میخوندم، اون تو آخرین قسمتش، تو بند آخرش رو من دو مرتبه میخونم که بعد وارد بشیم به مسائل بعد. در اونجا گفته بودم در نظام جمهوری تقدس زدایی و حرکت به سوی عرفگرایی در بطن و فطرت آن قرار دارد. در این نظام به مردم که حق دخالت، نظارت و قضاوت در امور تمام امور ریز و درشت جامعه را دارند، دیگر فضول گفته نمی شود و آنها رئیس دولت را بدون ترس از شیخ و شاه انتخاب و قدرت را با قرار دادنش در رأس هرم به او می دهند و همواره فعالیتش را زیر نظر دارند. اگر در خدمت به مردم به حفظ منافع ملی کوشا باشد، به او اجازه یک بار دیگر انتخاب شدن در صورت رأی کافی آوردن می دهد و اگر فعالیت و عملکرد او به زیان جامعه باشد، توسط مجلس ملی متشکل فرزندان برگزیده ملت استیضاح و از اریکه قدرت به زیر کشیده می شود و فردی سالم در از او به جایش می نشانند، بدون این که آب از آب تکان بخورد و آشوبی در جامعه برپا شود و با این تمهید رأس هرم از گندیده شدن دور می ماند. اما برعکس در نظام های سلطنتی و فقاهت با ساختار ایستا و سکونزا، منشأ فساد در بد و فطرت ساختار سنتی آن نظام نهفته است و هرچه آن پیرتر، فرتودتر و سالمندتر می شود، حرکت انفعالی پرشتابتر، عنصر فساد حجیمتر، سکونزایی سختتر و گندیدگی فراگیرتر می شود. در اینجا من کوتاه لازم می دونم که درباره فساد صحبت بکنم. بسیاری فکر می کنن که در دادگستری اون کارمند دادگستری که مثلا پول زیری میزی می گیره اون آدم فاسدیه، در صورتی که هرچی آدم سالم هم باشه بفرستن در یک نظام دادگستری که ساختارش فساد برانگیز باشه، اون رو هم ناسالم میکنه. بنابراین فساد رو باید در جای دیگه جستجو کنیم. حال فساد چیست که در ذات نظام سلطنت و فقاهت همیشه حضور دارد؟ تعریف فساد: فساد انفعالی است که در ساختار یک پدیده ایجاد می شود، پدیده‌ای که در ساختمان آن عنصر کربن شرکت دارد. همینجا من این پرانتز باز بکنم، اگر کربن، عنصر کربن در کره زمین وجود نداشت، امکان به وجود آمدن حیات به وجود نمی‌آمد. بنابراین هر انفعالی با حرکت همراه است، یعنی اگر حرکت را از انفعال بیرون بکشیم فرایند آن متوقف می‌شود. حال چون حرکت در کارزار انفعال شرکت دارد، باید نوع آن را شناسایی کنیم.
در جهان دانش حرکت را به انواع مکانیکی، فیزیکی، شیمیایی، بیولوژیک و سیبرنتیک تقسیم کردند که هر یک از انواع آن میتواند متعالی یا انفعالی باشد. در این مرحله باید مشخص کنیم که فساد نزد چه پدیده‌ای صورت میگیرد، گیاهان، حیوانات یا انسانها، که در پیکر همه آنها عنصر کربن حضوری فعال دارد. البته فساد مورد بحث ما پدیده‌ای است در نظر انسان، و باید توجه کنیم در کدام بخش از وجود او حرکت انفعالی صورت میگیرد، در جسم او یا در ساختار روحی و روانیش. البته منظور ما انفعال جسمی نیست که در نهایت منجر به مرگ و قطع حیات می شود، بلکه انفعالی است که در کارکرد روحی و روانی او اتفاق می افتد، یعنی هوشمندی او را فرو می کاهد. ساختار روحی و روانی انسان و هوشمند از چه مقولات تشکیل و سامانمند شده است؟ ساختار فکری انسان بالغ مجموعه است از علائم، نشانه ها، معادله ها، سمبول ها، مقررات و هزارها کد دیگر که در مجموع جهانبینی او را تشکیل می‌دهد، که تکاپوی آن در حوزه حرکت سیبرنتیک قرار دارد، چون سیبرنتیک بر مبنای علائم و نشانه ها استوار گشته است. جهانبینی انسان ایرانی و مسلمان چنو جهانبینی است؟ جهان‌نگری او جهانبینی است دینی و برخواسته از سنت محمدی و اسطوره های کهن‌تر. آن سنت چیست؟ آقای سربی، اگر شما در جستجوی یافتن معنی سنت به لغت‌نامه دهخدا یا معین مراجعه کنید، نوشته سنت یعنی راه، طریقه، روش، اما تحلیل، تفسیر و تجزیه و تحلیلش هیچ خبری نیست. بنابراین من در اینجا دارم تجزیه تحلیل میکنم سنتو. حال سنت چیست؟ سنت یعنی مظهر ایستایی و سکون، یعنی عامل اصلی عدم تغییر و تحول، یعنی درجا زدن. بله، عنوان سنت و تجدد که تاکنون ایرانی ها ده ها جلد کتاب و صد ها مقاله درباره آن نوشته اند، ولی کوچکترین اشاره به نقش سکونزایی سنت و متضاد آن یعنی تجدد نکردند. سنتی که ایستایی را تحمیل می کند و تجددی که همواره میل به پویایی دارد، میلی که حرکت متعالی در فطرت آن نهفته است، یعنی بدون حرکت هیچ میلی صورت نمی گیرد. این حرکت هدفمند است که کار ایجاد می کند و ثروت به وجود می آورد. این را می گویند فقدان تفکر فلسفی در بین روشنفکران ایرانی با ذهنیت ایستا ناپرسا که با تناقض، علت و معلول بیگانه است و آن را نمی شناسد، و به نقش مخرب و بازدارنده سنت، علت دینخویی، دینبارگی و دلبستگی به اسلام و سلطه شریعت، طریقت، جهانبینی دینی به نگاه اسطوره‌ای که ساختار روحی و روانی او را در قبضه فلجزای خود دارد و در مقاطع گوناگون رنگ بوی ایدولوژی و فرقه های همسو و همکنش با اسلام به خود میگیرد، اصولا توجه نمیکنند که عامل اصلی عقب افتادگی فاجعه بار تاریخی ما در همین گل سنت گیر کردن است که باعث کند شدن حرکت ما در این قرن پرشتاب گشته. توجه اکثریت آنها به شعرگویی و مهمل بافی است، نه تمایلی هم ندارن که از گهواره کودکی شعر برخواسته و آن را به عنوان ابزار و وسیله در رسیدن به هدف به کار گیرند، آنگونه که حکیم بزرگ توس در جهت پایداری و ایجاد استقلال و احیای هویت ملی به کار گرفت و مورد استفاده قرار داد و حماسی ملی را به وجود آورد. اگر بخواهیم در کالبدشکافی فساد راه به جایی ببریم، باید آن را در حاکمیت و سلطه سنت و استیلای آن بر جوامی مسلمان جستجو کنیم که ریشه در ساختار تفکر اسطوره‌ای انسان ایرانی دارد. سنت با اهرام ایستایی وقتی حاکم بر تفکر و پویایی و اندوختی ذهنی انسان شد، یعنی تارپود، موزاییک‌ها و اجزای بنیادین آن را از سمبول‌های خود انباشت، آنچه از میان می رود حرکت متعالی و سازنده آن جهانبینی است، یعنی آن جهان‌نگری تحت سلطه سنت به ایستایی و عقیم شدن دعوت می شود و به تدریج تطور و پویایی خود را از دست می دهد. از این روز که جوامع مسلمان تولید مادی و معنوی قابل توجهی در هزاره اخیر در حوزه فرهنگ بجز مذهب اسلام که تنها دستاورد مدنی آنها چیز دیگری به تمدن بشری تقدیم نکردند و اگر چیزی ارائه داده اند، سهمشان بسیار اندک بوده به نسبت از آنچه که تاکنون از محصولات مدنیت برخوردار بوده اند.
با این وجود جهانبینی انسان ایرانی که از زاویه دین به دنیا می نگرد و صد البته بیشتر به آسمان و نگاه به زمین و طبیعت معطوف است، از خود تحرکی دارد، یعنی جنب جوشی می کند، ولی این جنبیدن فاقد پویایی و آفرینندگی است. اگر حرکتی در آن مشاهده می شود، حرکتی است انفعالی که فاقد زایایی است، یعنی او ناگزیر است در شیاری حرکت و با روزمرگی و درجا زدن در حیات ادامه دهد که سنت ایجاد به اجازه داده است. مثل حیوانی یوغ برگردن به گرد محور زندگی می گردد. در این مورد نگاه کنیم به مبحث جبر و اختیار در جهان بینی اسلامی که حوزه جبر آن بزرگ به توان بی نهایت با هزاران ابزار برای کنترل و حوزه اختیار آن، یعنی جایی که انسان می تواند اراده خود را اعمال و سرنوشت خیش را در دست گیرد، کوچک به توان بی نهایت است و فساد تجلی این حرکت انفعالی در شیار جبر سنتی است و منشأ این حرکت انفعالی تضادی است که در ساختار جهانبینی اسلامی نهفته است. این جهانبینی از یک طرف به هستی رو به افول خود میخواهد بدون تغییر و تحول ادامه دهد و توجه ندارد که ادامه به حیات و حضور در هستی در درازای زمان و گستره مکان بدون تغییر و منطبق کردن خود با روح زمان و جبر مکان امکان پذیر نیست و از سوی دیگر بر سلطه سکونزای خود پای می فشارد، چون اقتدار و مشروعیت خود را از سنت رسول الله می گیرد و بدون تکیگاهی همچون او تمامیت خواهیش بی پایه و بی بنیاد می گردد. از یک طرف دوم خود را به کهنه می‌بندد و افتخار می‌کند که وفادار و مزین به سنت است. از طرف دیگر می‌خواهد در جهان نو صدرنشین و رهبر در اختیار و رهبری در اختیار او باشد. از این روز که انسان ایرانی در اصالت سنت محمدی و برودت انجماد زایان مجال جنبیدن و راه به رهایی، آزادی و نو شدن در اثر سکون و ایستایی که سنت بر هستی او تحمیل می‌کند نمی‌برد. و بیدلیل نیست که پس از ظهور اسلام در ایران پدیده سنت و تجدد به صورت جدی مطرح شد که قبل از آن چنین موضوعی در افکار و اندیشه ایرانیان پررنگ نبود، چون برای خود هم دولت ملی داشت، هم دیانت ایرانی، هم زبان مستقل که محصول و فراورده فلات ایران زمین بود. انسان ایرانی موجودی است حیاتمند و تلاش میکند خود را با فرایند هستی همگام کند، اما تحرک و پویایی ذهنی او را چهارچوب سنت محدود می‌کند. این محدودیت وجود او را مانند برکه آب که روزنه‌های ورود و خروج را بر آن ببندند عمل می‌کند و طبیعی است وقتی عنصر حیاتمند یعنی حرکت و جاری بودن را از او بگیرند، پس از مدتی به مرداب و سرانجام به گنداب تبدیل می‌شود. منشأ فساد را در این گندابگاه ساخته و پرداختی سنت که جمیع فراورده ها و تولیدات آن جز زبان جز زیان بر زندگی انسان ایرانی ندارد جستجو کنیم. سنت یعنی مظهر سکون، یعنی نماد ایستایی، یعنی عامل بنیادین عدم تغییر، تحول و پویایی تحت سلطه سنت، پیشرفت، خیال و توهم بیشتر و حضور فساد در همه جا نمایان. مزیت چهار رو در نظام جمهوری پدیده انتخاب و انتخاب شدن شهروند را از یک سو درگیر با سامان اجتماعی میکند و در روند این درگیری او در سطوح گوناگون و مسائل سرزمین نیاکان آشنا و پیوندی ارگانیک مییابد. در نتیجه آن را مثال خانه پدری مثل خانه پدری متعلق به خود میداند و به تدریج احساس بیگانگی، بیتفاوتی، انفعال و بیطرف بودن نسبت به سرزمین اجدادی از وجودش رخت برمی‌بندد و به تدریج در روند خروج از لاقیدی و عدم مسئولیت به فردیت خود در جمع که می‌تواند با یگان رأی خود در سامان اجتماعی و سرنوشتش تاثیرگذار باشد پی می‌برد و از سوی دیگر پدیده هویت ملی در او بیدار می‌شود، چون او را انتخاب می‌کند تا در رأس هرم برای سرزمین اجدادی و مردمش کار و خدمت کند و در بستر این خدمت وطن پرستی او ریشه بر اعماق وجودش می‌زند. و برعکس در نظام سلطنت شاه خود را نه تنها خدمتگزار مردم نمی‌داند، بلکه اهالی ایران زمین را رعیت، نوکر، خدمتگزار خود می‌داند.
می‌داند و همیشه از آنها طلبکار و فرهنگ طلبکاری را در درازای زمان و پیوستگی نسل‌ها چنان در نسوج روانی ملت حک و نهادینه می‌کند که سرانجام به سنتی سکونزا و سمبول‌های فقر و شکوهشان به تابوهای ازلی ابدی تبدیل شود، که فرزانه‌ترین فرزندان ایران باید در حضور حضرت اجل فروترانه با قامتی خمیده، شاکرمنش، سری فرو افتاده و چشمانی به زمین دوخته، زانو زده، با کلماتی آمیخته به تملق و چاپلوسی نیاز، احتیاج و استیصال ملت را به عرض بلوکاره برساند و حق پایمال شدنشون را گدایی کند. تا اینجا بحثی ندارید شما؟ سوالی ندارید؟ نه خیلی بفرمایید. خب میپردازیم به منشأ هویت. هویت چیست؟ هویت از چیستی، هستی و ماهیت درونی و بیرونی پدیده‌ای حکایت می‌کند و در مورد انسان محصول وراثت، خصوصیات طبیعت بومی و مدنیت برخواسته از آن اقلیم است. بنابراین انسان چو تنگ بلوری است که از هر محیطی آن را پر کنند، رنگ، بو و خاصیت آن محیط مکان را به خود می‌گیرد. از این رو هویت آدمی ارتباط تنگاتنگی با محیط طبیعی و اجتماعی تاریخی او دارد، با صدها زیر مجموعه، علائم، نشانه و سمبول‌ها. در نتیجه هویت انسان محصول مستقیم محیط اجتماعی و طبیعی است که از هنگام پا به دایره هستی گذاردن او را از خود و سمبول‌هایش پر می‌کند و سرانجام محتوای ذهنی و ساختار روانی ایشان را شکل می‌دهد، که اگر چیدمان مفاهیم در روند تکامل به وساطت دانش، هنرهای تجسمی، کلامی و موسیقیایی در نهانخانه ایشان سامانمند صورت گیرد، جهانبینی او مثل الماس درخشان که نور را از خود عبور می‌دهد و اگر از مفاهیم مهمل و تاریخ مصرف تمام شده تلمبار گردد، شبیه زغال کدر و دودزا می‌گردد. بنابراین هویت یعنی محتوای ذهنی به اضافه سیمایی که انتخاب طبیعی آن را دیکته کرده است. در حوزه وراثت انسان هر آنچه از پدر و مادر به ودیعه گرفته در تمام طول عمر خود آن را حفظ می‌کند و تغییری در ساختار ژنتیکش صورت نمی‌گیرد، زیرا عمر یک فرد آنچنان بلند و طولانی نیست که در محدوده یک نسل متحمل تغییر و تحول بنیادی در میراث ژنی و کروموزومی او شود. اما محیط مکان میتواند در فرایندی طولانی و در اثر و درازای و درازدامن بر ساختار هر ارگانی اثر بگذارد و آن را منطبق با خواسته خود تغییر دهد. اما انسان امروزی قرن‌هاست از محیط طبیعی و وابستگی شدید به آن تا حدودی جدا و در فضای اجتماعی منزل گزیده است. در نتیجه تغییر و تحول ژنتیک او کم و بیش متوقف و تحول اجتماعیش از زمان بیرون آمدن از غار و جنگل و سکونت در دشت و با ساختن اولین سرپناه که او را از گزند باد و باران، سرما و گرما و ده‌ها عامل آزاردهنده دیگر در امان دارد آغاز گشته است و انسان کنونی در فضای اجتماعی زاده و پا به هستی می‌گذارد. هویت ذهنی خود را از سمبول‌ها، علائم و نشانه‌های آن محیط مکان می‌گیرد و به تدریج خود را از آنها پر می‌کند. به زبان دیگر آن علائم و نشانه و سمبول‌های تجسمی، کلامی و آوایی آدمی را در تسخیر خود نگاه می‌دارد که خروج از گرانیکاه آن مصادف با بحران روانی است و این بحران محصول مجادله است که بین من و او در نظام روانیش صورت می‌گیرد. یعنی برهم خوردن تعادل، یعنی از خود بیگانه شدن، موضوعی که ملت قهرمان ایران اراده کرده در رستاخیز و رنسانس نوین خود با احیای هویت ملی که زبان میراث باستانی از زیر مجموعهای بنیادین آن است مهر پایان برام بگذارد، که در این رهگذر پاکسازی زبان، اسامی، مناسک و سمبول‌های عربی اقدامی ضرور و عاجل. تا اینجا سوالی نداری؟ تنها سوال این بود که شما گفتید که راجع به اون دادگستری و به اصطلاح زیر میزی گرفتن و اینها، بعد گفتید که در نظام‌های سلطنت و به اصطلاح ولایت
به اصطلاح میبینیم اینو. خب حالا ما شاهدیم که توی جمهوری ها و توی نظام های دیگه هم هست و اونو چجوری میشه تعبیر و تفسیر کرد؟ الان بزرگترین دزدی ها و اینها رو ما در دولت های مثل آمریکا و کورپوریشن ها و اینها میبینیم. اینکه به وجود اومد توجه داشته باشی که به اون چیز 40 ساله مال مصر چی بود؟ حسنی مبارک. بله. یکی دیگه هم تو این تونس بود که 40 سال عمر کرده بود میخواست بچهشو بذاره. بله سامتینگ علی. اونم خاتمه داد. یکی دیگه هم مال این سرهنگ قذافی بود که اینها در واقع جمهوری هایی هستن که روی کاغذ جمهوری هستن ولی در عمل پادشاهی هستن، یعنی جمهوری های عبد مدت. خب ما کاری به اونا نداریم، ما کار داریم به جمهوری. بیایم اونجا، بیایم سر سراغ سوریه. در سوریه اگر جمهوری اسلامی و روسیه داره از سوریه پا به حمایت بکنه، یکی از اهدافشون این هستش که سوریه هم یک جمهوری عبد مدته مثل ایران، مثل روسیه. متوجه شدید؟ اینو متوجه هستم، ولی این هستش که حالا در پادشاهی وقتی که در جمهوری در اینجا توی آلمان اومدن گفتن که هیچ وقت دیگه حق نداره که یک رئیس جمهوری دوبار بیشتر بشه. مثلا این خانم مرکل که سوم بار انتخاب شده بسیار اما و اگر تو کارش هست، چرا نمیذارن؟ خب از شما بیاییم بپرسیم برای چی در نظام های جمهوری اومدن گفتن که یه رئیس جمهور دوبار بیشتر نمیتونه چی بشه؟ مثلا آقای اوباما دوبار که شد سوم بار باید بره کنار، برای اینکه که وقتی که طولانی که میشه این نظام اون چیزش باعث میشه که این جمهوری رو بتونه عبد مدتش کنه و اون فساد یواش یواش در درونش میکنه. در این زمینه خیلی میشه بحث کرد برای چی این اومدن که محدود کردن به دو بار، برای اینکه دو بار که بگذره این چیز جمهوریتش پویایش از دست میده، میل میکنه به نظام های سلطنتی. من پاسخمو نگرفتم. ببینید من میگم همین، حالا مثال سبار آلمان رو نزنید، مثال سوریه و روسیه اینا رو نزنید، مثال آمریکا، مثال آلمان تو همون دو دوره، تو همون 8 سال باز میبینیم اولا اینها وقتی میان تازه توی این 8 سال مثل اینکه یک کلاس آمادگی میرن که بعدش چجوری سوء استفاده کنن، بعدش چجوری کلاهبرداری کنن. بله ببینید در آمریکا مثل جاهای دیگه مثل کشورهای اروپای صنعتی مشاغل کاملا تقسیم شده و این حوزه سیاست در انحصار یک گروه کم جمعیتی قرار گرفته که در اون جمهوری خواهان و اون دموکرات ها خلاصه شدن و اینها هم یه 20 میلیون نفر از آمریکای 320 میلیون نفره. چقدر جمعیتش؟ بله 320 میلیون. 320 میلیون از اون 300 میلیون کنار گذاشتن، با اون 20 میلیون هستش که جامعه رو داره میچرخونن. یعنی اون 20 میلیون از خدا میخوان که دیگران شرکت نکنن. 20 میلیون در اونجا هستن که شاید 10 میلیونش در دموکرات ها هستن، 10 میلیون هم توی جمهوری خواه هستن. اینا هستن که با هم دیگه، یعنی در واقع تو این جامعه صنعتی چنان کلاسه شده کارا که یه شیمیدان نمیاد مثلا میبینی رئیس جمهور بشه در اونجا خودشون کاندید کنه. شیمیدان ها تو حوزه شیمی هستن، فیزیکدان ها تو حوزه فیزیک و زیستشناس ها در حوزه زیستشناسی. فقط حوزه سیاست اومده و عجیب هم هستش که در حوزه سیاست تنها حوزه ای هستش که مدرک تحصیلی بالا نمیخواد. شما اگر بخواید در یک کارخونه شیمی در حتی در آشپزخونه برید ظرف بشوری، طرف میگه 2 سال کار کردی و چیز کاری میخواد از شما. اما سیاست حوزه ای هستش که هر لب و فروشی میتونه بره اونجا خودش شرکت بده، مشروط برای اینه که بتونه چیز بکنه. شما هم نگاه میکنید در انتخابات در چیز آمریکا پول نقش بسیار مهم میداره و اون 20 میلیون هم 10 میلیون و 10 میلیون اون بر با هم دیگه دارن چی میکنن و تقریبا در انحصار خودشون قرار دادن. اما باز با این حال جمهوری ابد مدت نیست، مرتب تغییر میکنن، یه بار این میشه اپوزیسیون، اون دفعه اون یکی میشه، با هم دیگه انتقاد میکنن، اون لابلا خیلی بحث ها صورت میگیره. با این حال آمریکا یک کشور دموکراته. خب حال محیط طبیعی و اجتماعی ما ایرانی ها کجاست؟
که من میخوام به هویت دارم میپردازم، یعنی میخوام بگم که این هویت ما یه بخشش محدود به مسئله ذهنیت ما که از فرهنگ میگیریم، یه بخش هم هویت فیزیکی ما هستش که از طبیعت و محیط بومی ما میگیریم. شما الان در نظر بگیرید که چرا مثلا در عربستان یا عربا مثلا در عربستان بحران هویت ندارن؟ برای اینکه کشورشون عربی است، زبانشون عربی است، قرآنشون عربی است، پیامبرشان عربی است، دلیل نداره که بحران داشته باشن. این ما هستیم که کشور ما ایران است، بهش میگن ایران اسلامی، پیامبر ما زرتشت است که جاشو محمد گرفته و هزار جور دیگه. ما دارای بحران هستیم و الان این رنسانس مدرنی که داره به وجود میاد به خاطر اینه که این بحران هویت رو ما بتونیم حل بکنیم. حال محیط طبیعی و اجتماعی ما ایرانیا کجاست؟ در ابعاد عمومی سرزمین ما ایران در منطقه یک جغرافیای جهان به نام خاورمیانه قرار دارد که از هزاران سال پیش محل سکونت اقوام خاورمیانه‌ای و از آن جمله انسان ایرانی است که در پهنه فلات ایران زندگی می کنند. ما از این رو خود را ایرانی می نامیم که گل وجود من از آن آب و خاک سرشته شده. در نتیجه ملیت ما به آب، خاک و میراث نیاکان گره خورده است. بنابراین هویت ملی یعنی گره خوردگی ما با سمبول ها و میراث باستانی آن فلات پهناور که ابلیس اسلامی آگاهانه آنها را تخریب می کند. و این گهواره گوهرین در طول تاریخ درازدامن خود به موازات ساختن هزاران علائم، نشانه و سمبول های ملی ناظر تهاجم و زدخوردهای خونبار بوده که یکی از این یورش های فرجزا در مخدوش کردن هویت ملی تهاجم، کوچیدن و اسکان اعراب به این سرزمین کهن بود که با خود یک جهانبینی مخدوش و بدوی که محور بنیادین آن بر پاشنه خشونت میچرخد به ارمغان آورد که تاکنون پیرامون این هجوم سهمگین و آن چتر امت مسلمان و ابعاد تخریب زایش متفکر ایرانی و خارجی مقاله و رساله های بیشمار نوشتند. اما تاکنون درباره تخریب هویت ملی و بیرون راندن آن از حافظه قومی و از خود بیگانه شدن انسان ایرانی که میراث شوم و محصول مستقیم آن تهاجم تمدن ستیز بوده مطلب تخصصی، روشنگر، علمی و کارشناسانه به جز محدود موارد تا جایی که نگارنده خبر دارد مطلبی راهگشایی عرضه نشده. این بخش روان دوپاره شده حفره ناکاویده است که نسل معاصر وظیفه مند ورود و رسوخ در ژرفها و عمیق‌ترین دهلیزهای تاریک و پنهان آن است تا مکانیزم و کنایش این دگرنیسی روحی، سرگشتگی روانی و از خود بیگانگی ما روشن شود، تا در آینده نزدیک نسل‌های آتی سرزمین نیاکان بتوانند هویت ملی را از نو بازسازی کنند. با بازسازی هویت ملی از یک سو ناپایداری و نوسان به شرق و غرب و کله پا بودن و جهان هستی را واژگونه نگریستن، به گرد خود صوفیانه چرخیدن و سوالهای کودکانه از خود کردن مثل من کیستم، از کجا آمده ام و به کجا میروم پایان مییابد، و از دیگر سو ما تکیه‌گاهی استوار بر ملیت ایرانی و هویت نیاکانی ایجاد میکنیم و با برپایی آن دیگر نیازی به طواف کعبه در میان نخواهد بود، آن هم در جهت عکس عقربه زمان و بازگشت به گذشته دور که در بطن خود میل به توحش در آدمی را بیدار میکنن. حال چگونه باید هویت ملی را بازسازی کنیم؟ اولین گام در این راستا انتقاد از خود، که خوشبختانه این امر مهم بعد از رستاخیز 57 در بین ملت ایران آغاز شده و روز به روز شتاب میگیرد. برداشتن این گام یعنی ریختن محتوای ذهنمان بر میدان نقد که محصول قرن‌ها آموزه‌ای اسطوره‌ای و راه رفتن بر روی خطوط و سنت بوده، مخصوصا شریعت محمدی، و جدا کردن کدهای غلط از درست و پاک نمودن ذهنمان از خرافات، مهملات و آموزش در تشخیص تناقض و جدا کردن علت از معلول و بستر آن در این پالایش و پیرایش روانی آماده برای تفکر و درست اندیشی شود.
البته به وساطت آموزش و استفاده از جمیع دستاوردهای دانش در حوزه‌های علوم، مخصوصا از دوران کودکی و کار بر روی کودکان تا مرز بلوغ. دومین گام، معطوف کردن دیدگاه من از آسمان و لاهوت بر زمین و طبیعت ذات بود، یعنی پهنه فلات و مظاهر برخواسته و رویده از این اقلیم گوهری، یعنی ایجاد طبیعت‌گرایی در ساختار ذهنی ما تا بتوانیم سرزمین نیاکان را دریابیم و چاره اندیشی بر از خود بیگانگی خود کنیم. در این بازنگری بر مفاهیم تلمبار شده در پیکر روانی ما به نقش بازدارنده حقایق مکنون و پنهان در پس پرده توجه ویژه کنیم، تا با این اقدام ستور مهر پایانی بر لومپنیسم فلسفی در حوزه دین و آلودگی به ایدالیسم ذهنی بگذاریم، یعنی یک دگردیسی روانی در راستای رنسانس نوین فرهنگی. سومین گام، کارل بوچیافی از خودبیگانگی و آلودگی به ایدالیسم ذهنی. از خودبیگانگی یعنی چه؟ از خودبیگانگی یعنی بیگانه شدن از خود یا بیگانه بودن با خود. این خود کیست؟ در زبان فارسی خود ضمیر مشترکی است که به ذات و وجود انسان اشاره میکند و انسان موجودی است مثل سایر جانداران در طبیعت که ساختمان بدن او را طبق آموزه‌های زیست‌شناسی 21 عنصر در اوزان متفاوت تشکیل می‌دهد که همه منشأ در طبیعت دارند، که در فرایند تکامل و فراپویی به فرمان طبیعت حیاتمند شده، که گوهر این حیاتمندی تپندگی قلب ما که در حکمت فردوسی از آن به عنوان جان شیرین یاد شده است. حال فرایند خودبیگانگی در کجا اتفاق می افتد؟ دقیقا در مذهب و آموزه های آن که سراسر فرهنگ ما را از سمبول های خود انباشته و ما را در تسخیر خود نگاه داشته، و در آنجاست که دیدگاه انسان از طبیعت و زمین به آسمان و پدیده موهوم و انتزاعی به نام الله محدود می شود، که متعلق به اعراب شبه جزیره است، نه به فلات قاره آسای ما. مکانیزم کنایش آن این گونه عمل می کند. ما می دانیم که انسان موجودی است مادی که پیکره از عناصر تشکیل شده که همه محصول طبیعت است. برابری هستی ما ریشه در ذات بوم ما دارد. اما در دیانت اسلامی و آموزه های محمدی انسان ایرانی ناگزیر است در انجام فرایض دینی هر روز 5 بار به سوی حجاز بایستد و 17 رکعت نماز بخواند و مرتب دلا شود و بگوید لا اله الا الله، یعنی نیست جز الله، در صورتی که همه چیز در طبیعت و پیرامون او هست جز الله موجود، و راست شود و بگوید محمد رسول الله، و به تدریج این مفهوم را به صورت باور و اعتقاد در حافظه خود کدبندی کند و سپس در سیر و سلوک زیستن بر روی خطوطی راه رود که این کدها یا آموزه های مذهبی به او فرمان می‌دهد. عمل کردی روبوتوار و حرکتی فاقد اندیشه و هوشمندی، و اگر کسی خورده بر او بگیرد که این باور تو را از ذات خود دور و بیگانه با سرشت طبیعی و سرزمین اجدادی می‌کند، دهانش خورد و سرش بردار می‌کند. با این جور که اهانت به اعتقادات مردم و باورهای حاکم کردند، بدون توجه به این که ابتدا به خود آدم به عنوان شهروند و عضو جامعه انسانی احترام باید گذار و سپس به اعتقادات آنها، در صورتی که باورها خیر و برکتی نسبت به جامعه داشته باشند. چهارمین گام، پاکسازی اقلیم بومی، یعنی سرزمین نیاکانی و اهورایی از کلیه علائم، نشانه ها و سمبول های مضر، مخرب، بازدارنده و فرهنگ‌ساز فرهنگ های بیگانه، مخصوصا دیانت اسلامی که با تهاجم به این سرزمین وارد شد و در دراز مدت احکام اصولی، فروعی، شعارها، مناسک، نهادها، اماکن و سایر سمبول ها و شخصیت های ریز و درشت خود را در عرف و روان انسان ایرانی در راستای سلطه بر زندگی و جاری و نهادی نکرد و بر خر مراد سوار شد، که این امر نامیمون در هزاره اخیر سبب ساز دوپارگی روانی از ملیت ایرانی به سوی امت اسلامی گردید. از حیات روحی، فرهنگی و سطوح اجتماعی هر چه در شهر و روستا از بنیاد پاکسازی کنیم.
تا فرزندان آتی که به تدریج در این سرزمین پا به هستی می‌گذارند، مغزشان انباشته از سمبل‌های روانپریش و کدهای مخرب و بازدارنده و بیگانه‌ساز با هویت ملی و مخالف با رشد و ترقی نشود. تا به دین وسیله آنها در روند رشد حافظهشان از علائم، نشانه‌ها و سمبل‌های بومی، اقلیمی، سرزمین میهنی پر و آراسته شود و این آراستگی چنان کارشناسانه مهندسی گردد که همواره در تسخیر ایرانیتمان استوار بمانیم، که از پیکر روانیمان بوی هویت ملی به مشام برسد، که در نظام جمهوری ایرانی که از پویایی درونی و برونی برخوردار است همه امکان پذیر می باشد. پنجمین گام، کالبدشناسی باورهای خرافی و انفعال زاد. تا بستر فرهنگی برای انتشار علوم پایه در سطوح گوناگون و پرورش اندیشه و میل به کارورزی و عملگرایی در ما رو به بالیدن کند، تا روانمان با شناخت علمی، فلسفی، هنری و داشتن عقل نقاد کارآزموده شود، تا در ایجاد تعادل و بالا رفتن پلکان دانایی نیازی به اسای دین و خرافات تراکم یافته در آن نباشیم. میکروفون در اختیار شما. بسیار ممنونم. اجازه بدید من در حین گفتگوی شما صفحه فیسبوکتون رو نشون دادم، به دوستان هم بگم که بهترین نوع تماس همین هست که از طریق صفحه فیسبوک، چون شما رو میبینم اونجا خیلی فعال هستید، باهاتون تماس بگیرن. ضمناً شما اونجا حتی از دوستان دعوت میکنید به صفحه های دیگه یا گروه های دیگه، که دیدم بعضی هاشون بیش از 90 هزار نفر داخلش بودن، به اصطلاح بیان اونجا و به دوستان این پلتفرم یا این سکوی ارتباطی رو میدید که اونها هم بتونن نظراتشون رو بگن. اگر کسی سوالی، پرسشی، نظری داره میتونه مستقیما با شما تماس بگیره. خیلی اسم و فامیل و اینها مشخص، جای اشتباهی درش نیست، یزدان خدابندلو، و مستقیما با خود شما پرسش رو مطرح کنه، شما می نویسید، بعدم توی برنامه هاتون پاسخ میدید. اگر براشون مشکله و عادت کردن با ما مستقیم تماس بگیرن، چه از طریق تلفن 202-695-2573، چه از طریق ایمیل یا از طریق فیسبوک مردم یا از طریق فیسبوک سوربی با ما تماس بگیرن. در هر صورت ما تا اونجایی که میتونیم همه امکانات رو در اختیار دوستان گذاشتیم، بلکه این ماجراهایی که به نظر میرسه سوالات کوچولویی هستن ولی میبینیم که مثل یک فاجعه اثر گذاشته و باعث شده که ماها نتونیم با هم صحبت کنیم، ما داریم این اختلافات رو برمیداریم و از این وسائل به عنوان یک پل استفاده میکنیم برای رسیدن به هم. اگه شما صحبت دیگه‌ای دارید برای امروز بفرمایید، اگه نه از شما خداحافظی کنیم و به امید دیدارتون باشیم در هفته آینده. بفرمایید. نه خب صحبت دیگه‌ای نداشتم، فقط میخواستم در اون سوالاتی که مطرح شد که اون لیبرالیسم رو توضیح کوتاه تعریف کنم. بله. و جلسه تمام. بله، الان ما 3:52 دقیقه است، من 7-8 دقیقه دیگه برنامه رو باید ببندم. فکر میکنید میتونید توی این فرصت؟ آها بفرمایید. خب بفرمایید. ببینیم، وقتی که درباره لیبرالیسم فلسفی من دارم صحبت میکنم، ابتدا لیبرالیسم رو تعریف کنیم. لیبرالیسم شیوه یا تفکر است که به استقلال فرد تکیه داره، یعنی استقلال فرد رو در جمع به رسمیت میشناسه، همونطور که در تفکر کمونیستی برابری و مساوات رو تبلیغ میکنه. خب در لیبرالیسم شیوه ای از تفکر پویاست که بر استقلال فرد در جمع تاکید میکنه. خب حالا وقتی که میگیم پویاست، به خاطر اینکه حرکت درش هست. برای چی؟ برای اینکه 4 سال به 4 سال اونجا داره صورت میگیره و حرکت یک پدیده فلسفی است، یعنی یکی از اعضا، یکی از اصلهای مهم منطق سوری یا تکامل یافتش دیالکتیک. بسیار ممنونم از شما دوستان عزیز. بهتون گفتم روش‌های تماس با ایشون و امیدوارم که در برنامه آینده بتونیم حتی توی برنامه زنده هم شما دوستان رو داشته باشیم. ولی باز هم به اصطلاح تأکید میکنم که چون این برنامه متعلق به آقای خدابندلو هست، ایشون
به اصطلاح قرار میذارن که شرایطش چی است. من مثلا یک مصاحبه ای رو آقای چمنارا قرار هست که با یکی از دوستان داشته باشه، از ایشون سوال کردم شما میخواین به چه صورت باشه؟ ایشون گفت نیم ساعت اون طرف صحبت میکنه، نیم ساعت من. بعضیا میگن 5 دقیقه، 5 دقیقه بعد 3 دقیقه، 3 دقیقه. در صورت من اینجا فقط به عنوان یک کسی که از لحاظ فنی کمک میکنم تا این ارتباط برقرار بشه هست، و مسئول اصلی برنامه، صاحب برنامه آقای یزدان خدابنده رو هستن. آقا من از شما بسیار ممنونم، متشکرم که با ما بودید و امیدوارم که هفته آینده هم در برنامه آینده با شما باشید. من هم از شما متشکرم و بینندگان و شنوندگان شما. قربونتون. بسیار ممنون، بهترین ها رو براتون آرزو میکنم. روز بخیر. خدا نگهدار. شب و روزتون خوش. دوستان عزیز، با آقای خدابنده رو بودیم از کلن، از آلمان، و اجازه بدید باز برگردم از دوستم از هلند تشکر کنم که اون شعری رو که من گفتم یادم نیست، ایشون نوشته که درس معلم ار بود زمزمه محبتی، جمعه به مکتب آورد طفل گریزپای رو. خب به قول یکی از دوستان وقتی برنامه میذاش میگه به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی است. و امروز ساعت 5 بعد از ظهر به وقت نیویورک، یعنی حدود 1 ساعت و 5 دقیقه دیگه، با آقای پرویز مینوی هستیم از تگزاس به صورت زنده. ایشون در برنامه هاشون تلفنشون هم بازه، شما میتونید صحبت کنید و تماس بگیرید. خب من یک جایی روی فیسبوک دعوت به همکاری کردم، دوستان هی میپرسن که این چیه، شرایطش چیه و اینها، و فکر کردم بهترین کار این باشه به جای اینکه تک تک ما توضیح بدیم، یه بار اینجا یه چیزی بگم، هم به صورت ویدیو درستش کنم برای با به اصطلاح به عنوان آگهی بین برنامه‌های تلویزیون مردم قرارش بدم، همین که یه توضیح داده باشم کامل، شاید اون دوستانی که مایل هستن همکاری کنن بفهمن. جالب اینجاست که از این ور اینهایی که کلوز مایند هستن و هر کسی رو که باشون مخالفه میگن مزدور و مامور جمهوری اسلامی، ما رو از این ور به اصطلاح تهمت میزنن که مزدور جمهوری اسلامی هستیم، از اون ور اون احمقای حزب اللهی از ایران برای من نوشتن که چیه دنبال یکی میگردی که مثل خود جاسوس باشه برای آمریکا جاسوسی کنه. یعنی ببینید درست طرز فکر اینها مثل همه، حزب اللهی، شاه اللهی، رجب اللهی، هر کسی که اللهی میشه اول مثل که باید احمق باشه تا بعدن این پسوند اللهی رو به خودش بچسبونه. ما کاری به اینها نداشتیم و نخواهیم داشت، ما کار خودمون رو انجام میدیم و ببینیم که چه خواهد شد. ولی اینها با این نادانی دارن کاری رو که وزارت اطلاعات آخوندها میخواست اینها مجانن انجام میدن. وزیر اطلاعات جمهوری اسلامی سالها پیش گفته بود که خیلی خوشحاله که از هر 3 نفر ایرانی در خارج 2 نفرشون فکر میکنن که اون 1 نفر دیگه مأمور و مزدور آخونداست. پارسال شنیدم که ایشون با خوشحالی خیلی غیر قابل توصیف گفته بود که خوشحاله که از هر 3 نفر الان فکر میکنن که اون 2 تا به اصطلاح مأمور جمهوری اسلامی هستن. و من هنوز دارم دنبال این دعوت به همکاری میگردم که ما هم هر وقت یه چیزی میخوایم پیدا نمیکنیم، ولی هر وقت نمیخوایم هی چپ و راست میاد بالا جلوی چشممون. بذارید من به جای این عکس رو نشون بهتون بدم که نوشته بودم همکاری، یا اصلا این عکس رو به این صورت براتون بذارم، دعوت به همکاری. و اینجا هم با هندشیک یا با دست دادن امیدواریم بتونیم کارمون رو شروع کنیم با شما دوستان. من اینجا نوشتم 1 نفر به اصطلاح بانو یا آقای ایرانی برای همکاری یا بازاریابی، ولی اجازه بدید که بگیم به چند نفر، شاید حالا 2 نفر 3 نفر. یادمه یه وقتی خانم لیلا انصاری قرار بود برای ما این کار رو انجام بده، بعد دیگران هم گفتن ما هم میخوایم باشیم. ما اشتباه کردیم، گفتیم که خانم لیلا انصاری مسئول این کار هست و شما با اونها تماس بگیرید. حقیقتا اونها یکم بهشون برخورد و گفتن که نه، ما نمیخوایم با
خانم انصاری کار کنیم، چون گویا خانم انصاری توی منطقه ویرجینیا به دلیل اینکه قبلا تلفن میفروختن و اینها یه مقداری دوستان ازشون ناراضی بودن. حالا ما همه رو میذاریم کنار، این رو برای شما میخونیم. دعوت به همکاری. تلویزیون مردم به دنبال یک خانم و یا آقا برای بازاریابی در قسمت تبلیغات است. اگر مایل به همکاری هستید لطفاً از همین صفحه پیام بدهید یا با تلفن تماس بگیرید. شما می توانید از هر کجای دنیا این کار را انجام دهید. تلویزیون مردم آمریکا. شماره تلفن 202-695-2573، ایمیل usa.sorbi@gmail.com. اجازه بدید دوستان. بله، خب امیدوارم که این دیگه نوشتیم بازاریاب تو همه دنیا معلوم. بازاریاب یعنی چی؟ نه جاسوس نه مزدور. زنگ میزنه به این ور اون ور، میگه که آقا تلویزیونی هست اینجوری و اگه شما میخواین برنامه میتونید داشته باشید یا میتونید آگهی بذارید الی آخر. اگر در جامعه ما هنوز افرادی هستن که یک آگهی به این سادگی رو متوجه نمیشن، خب دیگه چی بگم، کارمون خیلی خرابه. بذارید من اینجا شماره تلفن دیگه ای رو هم براتون بذارم و بنویسم که بله این اوورلی 3 و این هم پلیر 4. بفرمایید، اینم یه شماره تلفن دیگه 703-957-6150. دوستان پیام بذارید، نگید زنگ زدیم ماشین روشن شد ما هم فکر کردیم جن فرار کردیم. سالهاست ماشین گذاشتن ساختن که شما پیام بذارید موقعی که ما نیستیم پاسخ بدیم یا نمیتونیم پاسخ بدیم یا نمیخوایم پاسخ بدیم. خیلی قشنگ زنگ بزنید، پیغام بذارید من فلانی هستم در رابطه با دعوت به همکاری مایل هستم اطلاعات بیشتری بگیرم. به همین سادگی. خب دوستان عزیز، برنامه امروز را همینجا به پایان میرسونیم و شما هم میتونید در تلویزیون مردم برنامه داشته باشید، میتونید هر جای دیگه برنامه داشته باشید، در تلویزیون مردم هم اونها رو پخش کنید، همون کاری که آقای مینویی سالهاست دارن انجام میدن. میتونید ویدیو رو در منزل خودتون بسازید، اینجا پخش کنید، آدیو پخش کنید، نوشته هاتون رو بذارید، همینجوری که آقای یزدان خداوندلو این کار رو به خوبی انجام دادن و میبینید که هر هفته هم دارن ادامه میدن. در هر صورت گفت در خانه اگر کس است یک حرف بس است. روز روزگار بر شما دوستان خوش.